به نام خدا. سلام خدمت دوستای خوبم. امروز یه جعبه‌سیاه پرو داریم خدمتتون. چرا؟ چون 5 تا ملی پوش رو دعوت کردیم در خدمتشون باشیم و خدا رحم کنه دیگه، یکی بیاد این برنامه رو جمع کنه. آقای بهرام‌وند عزیز، شروع کنیم، با مردم صحبتی داریم، بفرمایید. عرض ادب و احترام خدمت شما و مخاطبین عزیز. سلام و عرض ادب خدمت شما و دوستایی که قرار ما رو ببینن. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض ادب خدمت شما و بینندگان عزیزتون. سلام و عرض ادب خدمت شما و بینندگان عزیز. سلام و عرض ادب خدمت شما جناب قهرمانای عزیز و مخاطبین پیج خوب تجربه برداشت. هستم در خدمت. دست شما درد نکنه. ما امروز رضا بیرو رو داریم، قهرمان آسیا. مسعود قدیریان عزیز رو داریم، ملی پوش سابقمون، نفر سوم مسابقات جهانی. فرشاد گنجی رو داریم، قهرمان 3 دوره دوم جهان، رقیبش دوپینگی شد. فرشاد گنجی رو داریم، قهرمان 3 دوره مسابقات جهانی. محمد دارابی عزیز رو داریم، نفر 4 مسابقات جهانی 2021 اسپانیا. و آقای امین روشنایی عزیز رو داریم، قهرمان 90 کیلو بیلدینگ کشورمون که چند هفته پیش، میشه گفت 10 روز پیش، اوورال آسیا هم شد. تبریک میگیم بهش. و من سوالامو شروع میکنم. ابتدا برنامه یه سری سوالای شخصی ازتون میپرسیم، بعد حالا سوالامون کلی‌تر میشه. آقای روشنایی عزیز، قهرمان 90 کیلو کشورمون تو انتخابی که بعد میره آسیا اوورال میشه، چقدر بینام و نشون؟ خدمت شما که آردم جناب فتحی، من از سال 95 و 6 تا الان هر سال تو رژیم مسابقه بودم و حالا قهرمانان با اکثرشون تو خیلی از رقابت‌های کشوری با هم مسابقه دادیم. حالا نمیدونم شانس بعد ما بوده دیده نشدیم، بالا نیومدیم، ولی خب من تو هر مسابقه کشوری هم که بالا رفتم توی چند سال همیشه جز تاپ تریا بودم، مدال داشتم و نمیدونم حالا دلیلش چی بوده. مرسانا خانم ولی خیلی کیف کرده فکر کنم از اوورالیت. بله، مرسانا دخترم ماشاءالله همیشه هر سال من مسابقه که دارم پا لایو میشینه پیگیری میکنه و خیلی هم پیگیر داستان هست درست. و رضا بیرو، رضا دوباره اومدی انتخابی، اون چیزی که باید میشد نشد و رفتی آسیا، اون چیزی که باید میشد شد. الان میخوام اینو بهمون بگی، بدنت فرق کرد نسبت به انتخابی تا مسابقه آسیا، یا اون تغییر پنل داوری باعث شد که این علی نتیجه رو جان، بگیری؟ من آسیایی فکر کنم اون بدنی که باید میبردم رو استیج نبردم. اون روز قبل مسابقه من آمادگی کامل داشتم ولی مسابقه راضی نبودم از بدنم. پس یعنی تغییر داوری تو کشور خیلی بهتر بودم ولی اونجا با اینکه خوب نبودم داورا پسندیدن دیگه، منو قهرمان اعلام کردن. یه سوال میخوام کنم از شما و امین. میگم مسابقه آسیا خلوت بود، کشورهای زیادی نیومدن، سطحش پایین بود، این درسته؟ ببین علی جان، ما مسابقه وقتی میریم برای مسابقه میریم دیگه، چه 1 نفر باشه چه 10 نفر باشه، آماده میریم برای رقابت. ببین، من دقیقا زیر پستش یه آقای منو تگ کرده بود که آقای فتحی ما زده بودیم تیم ملی مثلا انتا طلا گرفت، انتا نقره و برنز. گفته بودش که بنویس چند تا کشور شرکت کرده. ما وقتی تو ایران مسابقه دادیم با خوبا مسابقه دادیم. بله. بریم سراغ فرشاد گنجی. فرشاد، تکلیفت روشن شده الان؟ IFBB MPC کدوم؟ والا تکلیفمون که هنوز تصمیم قطعی نگرفتیم، ولی خب فکر نمی‌کنم دیگه مسابقات تیم ملی بتونم شرکت کنم. یه ذره رفیق بازی میکنی به نظرم، چون معلومه ها زنگ میزنن قبل مسابقه چون همیشه آماده ای. آقا فرشاد پاشو بیا انتخابی مثلا شرکت کن. آقا به فلانی، به فرشاد گنجی بگو آقا بیاد شرکت کنه، حیفه. این اتفاقا به نظر من افتاده. من اگر تا الان آیفی بودم مسابقه میدادم انتخابی تیم ملی، به خاطر این بود که وزنم اجازه نمیداد، چون من میخوام 212 پوند شرکت کنم، چون با وزن 70 75 80 حتی 85 هم نمیشد. حالا در آینده نه چندان دور
انشالله چند کیلویی الان؟ الان در حال حاضر 87 کیلو 88 87. و بریم من سراغ زیاد اونجوری نیستم که مثلا بخوام وزن کم کنم، حالا نهایتا 2-3 کیلو. و بریم سراغ محمد دارابی عزیز. محمد قهرمان یه مسابقه پرچالش تو کشورمون میشه و از اونجا میره مسابقات جهانی و 4م میشه. بعد از اون مسابقه ای که حالا خیلی به داوریش هم نقد شد دیگه نتونستی قهرمان کشور شی. چرا؟ بعد سال به سال داره رتبت میاد پایین‌تر، 3م 4م دیگه آخریا 5م. چرا این افته برای چیه؟ علی جان این افته شاید به خاطر پنل داوری باشه. کرمان مثلا من مسابقه دادم شدم 3م ایران، خیلی ها میگفتن اول ایرانه. بعد بازبینی اونجا اول شد. آره آقا محمد اول شد. بعد بازبینی تیم ملی تمام قهرمانای ایران بودن، با اختلاف من 5 تا فیگور گرفتم تو بازبینی، 4 تاشو بردم تو بازبینی. خب دیگه این سلیقه کرمانشاه هم نشد اول بشی. تو کرمانشاه هم اول نشدم، ولی مسابقات کرمان که برگشتیم تو اردو تیم ملی من با اقتدار اول شدم. همه بودن دیگه، چیزیه که فیلمش هست، عکسش هست، داورا بودن دیگه. روز مسابقه اونقدر خوب نبود. روز مسابقه هم همونقدر خوب بودم دیگه، جابجا شد. داوری باهات مسئله داره؟ 100%. اونجا ببین زمانی که من بهترین بدنم رو میبرم اردو تیم ملی، آقای ایکس در میاد به من میگه چقدر بد اومدی، من باید چی بگم؟ آقای ایکس داوره؟ آره دیگه، پنل داوریه. چیکار باید کنی؟ ما چیکار کنیم دیگه؟ چی بگیم؟ انشالله اینقدر خوب میایم که دیگه حرف و حدیث نباشه. هنوز با آقای مالمیر کار میکنی؟ آره من با ایمان مالمیر کار میکنم. با ایمان مالمیر. خیلی اینو میشه برامون باز کن، کیه؟ کدوم داور باهات مسئله داره؟ مثلا از کدوم کمیته فنی کمیته فنی باهات خوبن داورا؟ نه کمیته فنی میگم دیگه 30 تا قهرمان اونجا بود، آقای فرشاد گنجی بود، علیرضا کیان بود، همه بودن دیدن اون مسابقه رو که من بغل محسن کهنجامه و محمد حقیقی وایساده بودم و رقیبش هم اوورال جهان شد. آره دیگه، چون من با 14 کیلو بالای وزن 3 روز قبل مسابقه اعزامی به من گفتن بیا اردوی تیم ملی. چجوری من بشم قهرمان جهان؟ اسم کمیته فنی اومد. مسعود تاثیرگذار بود اون صحبتات تو بازبینی تیم ملی برای اینکه نبرنت؟ آقا من برای چی کم اعزام میکنین؟ چرا این کارو کردین؟ نمیدونم. من میشه ندونی تو. آخه رضا رفت اول شد، خوشحالم. 100% هممون خوشحالیم. انگاری من اول شدم دیگه. حرفی نی. چیزی که تموم شده دیگه. شاید حرف نزنم بهتر باشه. کمیته فنیه دیگه، کارش اینه خط بزنه یکی رو انتخاب کنه دیگه. و چرا هنوز اون 6 دنگ خودتو نمیای تو مسابقه؟ یعنی مسابقه کرج من با هم خیلی رفیقیم، راحت هم صحبت کنیم، همچنان میگفتن آقا پاش کلاسیکیه. ببینید اینو خودت هم مسلما شنیدی. من کارمو دارم درست انجام میدم. همه چی روی حساب کتاب احساسی هم نمیشه تصمیم گرفت، یا یکی میگه برو MPC نمیدونم فلان. ما از 103 کیلو شروع کردیم، به این لول بدن رسیدیم. وزنی مثل من یه ذره بیام بخوام کاترش بخودم، چون قدم بلنده میریزم، یه ذرم بیام سایزدارش کنم باید حواسم باشه آبدار نشم. خیلی تو این بادیه باید حواسم جمع باشه، ولی در کل دارم پیشرفت میکنم. هر سال 2-3 کیلو پشتت فوق‌العاده‌ای، ولی تو نمای جلو پایین تنت هنوز کار داره. چقدر دیگه زمان میخوای که برسونی اون پایین تنه بخوره به اون بالا تنه خوشگله؟ 40 روز دیگه متفاوت میام. الان با کی کار میکنی؟ فعلا هیچکی. یه مارکوپولووار هم هستی، یعنی مثلا علی نعمتی بعد شیفت میکنی رو علی نه بعد مثلا نه شیفت میکنم. مثلا فرشاد گنجی، یاسر بگلو، نمیدونم ببین من کارامو الان دارم انجام میدم. ببین این نیست که مثلا فرشاد مثلا تو اسپانیا به من گفت اینطوری کن اینو انجام بده. این نیست که مثلا فرشاد مربی من باشه
یا مثلا علی کیان بخواد مثلا بدن منو ساخته باشه، یا میگه من قبلا قهرمان ایران نشدم، من سابقه قهرمانی ایران ندارم. مربی من علی آقا نعمتی بود، 3 سال زحمت منو کشیده، از وزن 110 کیلو 108 کیلو من رسیدم به این وزن. حالا من با یکی تمرین کنم و با یکی یه هفته بخوام چیز کنم، این دلیل نمیشه که بخوام من شیفت کنم بگم من مربی من بوده. بچه ها همه دارن راهنمایی میکنن، همه توی یه تیمیم. خیلی وقتا شده مثلا خود آقا رضا بیرانوند از من پرسیده یا من ازش پرسیدم یا من از فرشاد پرسیدم. این نیست که مثلا مربی و استاد باشه، این رفاقتی بود. مثلا من اردبیل تا اسپیناس 3 هفته با علی کیان بودم، این نبوده که علی کیان مربی من باشه. رفتیم اونجا با هم تمرین کردیم، یه سری چیزا رو چیندیم از نظر ذهنی، از نظر تمرینی، اینجوری رفتیم جلو. ولی مربی اونه که مثلا از 6 ماه جلوتر 10 ماه جلوتر میای میری سایز، میری رژیم، این بدن رو در میاره و تو میای روی استیج. اینو میشه گفت مربی. تو نمیتونی که مثلا یه هفته یکی بخواد بگه که اینو کم کن یا اونو، که من بگم من گفتم که مثلا این کارو بکنه قهرمان بشه. من اینجوری نیستش. بچه‌ها همه دارن زحمت میکشن، همه دلی با هم رفیقیم و داریم کار رو انجام میدیم. یه نقدی کنم بهت، ما یه فیلمی داریم تو لایو ما زحمت کشیدیم اومدی شب به مهدی جابری میگی برج 3 بیا مسابقه بدیم. مهدی برج 3 رفته الان جواز مستر گرفته، تو هنوز اون مشکلات سابقه داری. چرا؟ مشکلات، ببین مشکلاتو همون نقدایی که بهت نه مشکلاتو اگر به نتیجه بخوای ببینی حق با شماست. مشکلات واسه من از نظر خودم عکسای سال قبلمو با اینا کنار هم بذاری ببینید آیا تغییر داشتم یا نه، به این شکل شما نتیجه رو بگیرید. آقای مهدی جابری من رقابت میکنم، رقابت رو ببازم بهش. من نمیگم من بهترم یا تو بهتری، من هیچ وقت نمیام بیام بگم که آقا رضا بهتره، آقا فرشاد بهتره یا من بهترم، بگم مقایسه بکنم. نه، آقا رقابت میگه بیا رقابت کنیم، بسم الله. روی این روال من صحبت کردم. چی بگم؟ الان آقای مهدی جابری یعنی یعنی میگی خیلی تغییر کرده بود نسبت به اردبیل. به نظر من بهتر بود. نسبت به اردبیل تغییر کرده بود. به نظر من نه. چرا؟ آخه من اگه بیام حرفی بزنم، نه مهدی پسر خیلی خوبیه، نیما خانزاده هم همینطور. اصلا ما داریم الان داریم فنی حرف میزنیم، ما داریم فنی حرف میزنیم. شما فیلم اردبیل رو بذار، فیلم مسابقات کجا رفته بود، چین هم بذار، بغل هم بذار. من به نظرم اردبیل خیلی بهتر بود. حالا مهدی جابری بدن خیلی خوبیه، آینده خیلی خوبی داره، ولی از نظر من شاید من دارم اشتباه میکنم. بدنی مثل آقای جابری، این بدن نمیتونه که توی 6 ماه بخواد تغییر بخونه. این بدن به اینجا رسیده. شما باید ببینی ایمان مالمیر اسمی ازش برده نمیشه. یکی از کسایی که تمام تقریبا میتونم بگم 80% لورایی که الان روی استیجن همه بچه‌ها شاگردش بودن. درسته یا نه؟ درسته. همه یه سری شاگردش بودن، همه. از ایشون بگیر تا رضا باشه تا علیرضا کیان باشه، همه شاگردش بودن. ببین بدن رو ساختن خیلی فرق میکنه تا بدن رو بخوای مدیریت کنی از نظر ذهنی یا فلان. شما پارسال چند کیلو بودی، امسال چند کیلویی؟ آیا ما وقتی که یکی رو نگاه میکنیم ما قهرمانان نتیجه رو نمیبینیم. خب واسه افرادی که دارن میبینن خب دمش هم گرم، کار بزرگی کرده، منکرش نیستیم، زحمت کشیدن، تیم قشنگی بوده. ولی وقتی که شما کنار هم میذاری، شما ریز عضلات رو میبینی، میخوای ببین کیفیت کار. ما عادت داریم بدن سازا، رونی کولمن هم بره روی استیج نقد میشه، دریک هم داریم نقد میکنیم، در حدی هم نیستیم که بخوام کارشناس، ولی نقد کردن هست همیشه و باید انتقاد پذیر باشی. آیا بدنی که نسبت به 1 سال پیش اومده روی استیج، آیا عضلات پشت من بهتر شده بود؟ آیا مثلا دستای من بهتر شده بود؟ بدن که این نیست که بچسبونی دست و پا، کم کم رو روال میری، پا رو درستش میکنی، دست رو درستش میکنی، زیر بغل رو درستش میکنی.
اینجوری داره کار پیش میره. و امیر روشنی خدمت شما راجع به بدن آقای جابری که از قهرمانای خیلی خوبه، من چیزی که حالا با آشنایی باش دارم، مهدی توی اردبیل با 100 کیلو شرکت کرده بود، با وزن 100 کیلو و واقعا بدنش توی 100 کیلو یه بلدی و حجم خیلی قشنگ و زیبایی داشت. ولی اینجا اگر اومد نتیجه بهتری گرفت، پیشرفت عضلانی نداشت. منتها مربیش آقا نیما یه جوری برنامه‌ریزی کرده بود که متناسب خیلی تمیز بیاد روی وزن 96 و 7 که همون 212 که فرداش بتونه توی حرفه‌ای‌ها شرکت کنه. یعنی اون از امروز که مسابقه برای کارت حرفه‌ای میده تا فردا که میخواد تو حرفه‌ای‌ها باشه اون ریزش عضله رو نداشته باشه و الا اون بدن زیبای مهدی در واقع توی همون 100 کیلو بود. به نظر من پیشرفتی نداشت، فقط برنامه‌ریزیشون خیلی خوب بود که بدونی که ریزش عضله داشته باشه بیارنش روی 96 و 7 که بتونه فردا. نه یه چیزی بگم، من یه چیزی بگم، مسابقه انتخاب کردن خیلی تاثیر داره. خیلی من یه چیزی بگم آقا، نه یه چیزی بگم، ببخشید عذرخواهی میکنم. ما الان داریم اگر صحبت بکنیم به خاطر اینکه ما خودمون ورزشکاریم، خب بالاخره دیدمون فنیه. ما این که نیست داریم الان صحبت میکنیم بگیم نیما کارشو بعد انجام داده، اینا اصلا حرف نیما نیست. ما داریم میگیم نسبت به مسابقه قبلش، من به نظرم مسابقه اردبیلش خیلی بهتر بود. شما خودت نظره مثل اینکه شما... نیما میگه الان شما یه لحظه شما اما سوال پرسید، من از شما سوال می‌پرسم. به نظر شما مهدی جابری اردبیل بهتر بود یا چی؟ من مسابقه اردبیلش نبودم، کامران بود. بالاخره فیلم و عکساش دیدی. من به نظر من برنامه‌ریزی و حالا اون نه بدن رو ما بدن چون بدن یعنی کجا همین بدن تازگیاش. یعنی چی بهتر بود؟ که میگم من با مرتضی اویسی تو باشگاه بودیم، گفتم آقا مرتضی ببین یه رقیب خوبی هم داشت تو این 212 حرفه‌ای. مرتضی اویسی اونجا گفت آقا جواز میگیره، گفتم اینجا یا اردبیل و اینجا، یعنی چیزی که مرتضی گفت. و شما به نیما خانزاده گفته بودی من تمرکزم به هم میریزه، پیجتو میبینم چی؟ به نیما خانزاده فکر کنم آنفالو اینا کرده بودین همون، بعد گفتم که آقا گوار مسعود گفت من تمرکزم به هم میریزه صفحتو میبینم و اینا، گفتم که تمرکزم به هم میریزه. تمرکز چی به؟ چیزی تو همین مایا گفتش که آقا من نه میگو چرا منو آنفولو کردی، بهش گفتم یه سری چیزا حال نمیکنم دیگه، ولی این نیست که میگو اگه خوشت نمیاد تو سالن مسابقه هم نگاه تو اون ور کن برو. بیشتر بچه با ادبی هستی، خیلی هم دوستت دارم، ولی مجازی یه چیز جداست. ما تعصبت هم میکشیم. توی رشت وقتی نیما رو بالاش کردن کی صداش در اومد پایین؟ تا دیدم نیما اومد به عنوان یک مربی اومد بالا، اولین نفر من تعصبیشو کشیدم رفتم پایین، ولی دوست ندارم دنبالش کنم. خب آقا ما یه سری سوال آماده کردیم میپرسیم، این دیگه به همتون مربوطه چون ماشاءالله همتون ملی پوش بودین و هستین. دونه دونه خودتون بگین دیگه، تو مخترین اتفاق، تو مخترین داستان تو اردو تیم ملی چیه؟ از رضا بیرو شروع کنید بریم تا وضعیت چی؟ همون سفر، برنامه ریزی سفر دیگه. یعنی چی برنامه ریزی؟ همون گوشنگیه، غذا و تغذیه و پرواز و اینکه آقا 2 ساعت اینجا باید وایسیم ولی 6 ساعت وای میسیم، همون ترانزیت، اینا خیلی اذیت میکنن. ببینید ما چون همه کارامون رو نظم تمرین، خواب، غذا، وقتی میریم توی اردو و حالا از فرودگاه تا به اونور هیچی دیگه به هم نمیخوره، نه غذا، نه خواب، نه تمرین، نه باشگاه درست. همه اینها باعث میشه که تو خیلی وقتا میبینید بچه‌ها اوجشون رو تو کشوری میبینید ولی میگین چرا جهانی آماده نیست، چرا آسیایی مثلا اون صدشون رو نذاشتن، چون نه تغذیه خوب میشن، نه کسی غذا رو هر 2 ساعت 3 ساعت بهشون میده، خودشون باید برن خرید کنن، خودشون بیارن درست کنن. بعد اگه برن نه وقتی که رفتیم اونور، وقتی رفتیم اون یه 10 روزی که شما خودت بری چیز بخری خودت درست. آره دیگه. حالا یه سری مثلا آقای نصیرزاده زحمت کشیدن مثلا گوشت و اینا گرفتن، ولی خب ما 8 وقت بعد بارگیری بکنیم دیگه. شما فکر کن بعد 4 روز 5 روز، این سری که چند روز بود، 7 روز بود جانی. یه ذره مشکل اصلی بچه‌ها ما تدارکاته، برای اینکه مثلا مثلا ما 20 تا ورزشکار 70 نفر وقتی ما میریم اسپانیا، بعد بالاخره 5 6 نفر باشه که این بچه‌ها رو هندل کنه. یکی همین که
سفر وقتی سفر بد باشه اونم تقصیر آقای نصیرزاده نیستش چون میخواد همه رو توی پرواز جا بده، به خاطر اون بعضی موقع پروازا بد میشه. یعنی مثلا ما میخوام این بنده خدا رفتم مغولستان، من 2018 خودم مغولستان رفتم، فکر کنم 34-5 ساعت طول کشیده تا اونجا رفتن. پایین 34-5 ساعت اذیت میشه. بعد یکی هم اینکه ما موقعی که اردوی تیم ملی میذارن آکادمی ملی المپیک هیچ مشکلی نداریم چون وزنه هر 3 ساعت غذا و ولی تمرین موقعی که میندازن هتل نواتل اونجا دیگه نمیتونی وزنه بزنی. واقعا یه باشگاه شاید مثلا 20 متریه 50 تا ورزش نیست اونجا. منظور من میگم این مشکلات اینه، وگرنه که اینم بگم بردن 70 نفر اسپانیا باید مثلا میدونی چیکار کنن، 2 تا آشپز بیارن، خب برنج و اینا آماده کنن، هر 2 ساعت دیگو بار بذارم مثلا اونجا به قرآن اتاقا رو بزنم مثلا برنجو بدن، گوشتو بدن. علی آقا خدا شاده یه وقتایی من توی مسابقه آسیای مغولستان بود، من رفته بودم کجا بود خدا شاده، من قزاقستان بود، 13 ساعت هیچی نخوردم، یه گوشه افتاده بودم تا وزن کشی. همین آقا علی، تو اردوی تیم ملی غذای سرد که نمیتونی بخوری، مریض میشی، همه دل درد دارن، دل پیچه دارن. به نظرم مثلا یک روز قبل پرواز بگن بیایید که تمام کاراتو خودت انجام بدی. اونجوری هم نمیشه چون بعد یه سری بچه‌ها ما رو نظمیم فرشاد جان، من میام اونجا شما رو نظمین یه سری. الان مثلا این اردوی تیم ملی که آقا رضا و آقا امین رفتن 20 نفر بودن، فکر می‌کنم 15 نفرشون برای اولین بار بود. خب کسی که برای اولین بارش بشه خب بالاخره تجربه نداره، باید بالاخره اونجا باشه و مربی‌ها اونا رو تا قهرمان ملی در کنارشون هست بهشون بگن. تو به این آقا گفتی مسعود حرف خوبی زد. یه دونه آشپز فکر نمی‌کنم هزینه‌ای داشته باشه. یه دونه آشپز اگه بفرستن قابلمه رو چیکار کنی؟ کامل غذا آقا تمام برنج کو همه که غذا و برنج یکیه. یکی برنج پر نمیدونم با روغن، یکی هممون برنجمون. البته یه چیزی هم بگم خدایش بی‌انصافیه اینم نگیم. اونجا رستوران هستش، خلاصه ما درد ما نمیخوره. گوش بده. خب بالاخره ما رفتیم. یه دقیقه اجازه بده. چرا جریانو صاف بگو. آقا یه لحظه من میشه شما برنامه بارگیری درسته، من ورزشکارم، حامی ورزشکارم. کمبود آب داشتیم. حامی ورزشکار. مشکلات واقعا الان راست میگه. آقای داروی داشت میگفت الان تو مسیر که ما داشتیم میرفتیم واقعا ببین اون تدارکات یا اون امکاناتی که باید در اختیار یه ملی پوش قرار بگیره واقعا اونجوری نیست. سایر ما از اینجا تحقیق کردیم تا من حرف بزنم. من یه چیزی بگم. تا مغولستان ما رسیدیم یه بطریاب نداشتیم. نه اینو آقا گوش یه بطریاب نگرفتیم. این صدای من برسه به رئیس گوش رئیس فدراسیون. تو رو قرآن خیلی زحمت میکشی خداییش. از روزی که اومده واقعا استیج و رقابت و بیزینس و اینا بهتر شده، اینو نمیشه تو شک. هیچ دستگاه و سیستمی هم توی کشور کامل و سالم نمیشه فیلتر کامل رو تو بگیری. تو هر رشته هر مشکلات خاص خودشو داره، اینم نمیشه. ولی تو رو قرآن ورزشکار 2 تا چیزی رو باید داشته باشه که داره میره، این همه هزینه میشه، بلیت گرفته میشه، غذایی که اونجا واسش درست میکنید. یعنی شما باید آشپزی رو تدارک ببینید اونجا که هر 3 ساعت در اتاقو بزنه، برنج، سیب‌زمینی، فیلشو بده. این از همه چیز واسه ورزشکار دیگه. اون ورزشکار هیچ چی دیگه واسش مهم نیست، نه قرصی میخواد، نه دارویی، نه ویتامینی، فقط غذا. و بعد اون که مسابقهش تموم شد تنها نیاز اون ورزشکار آبه. ورزشکار نباید بره تو فرودگاه توی دستشویی بطری بگیره زیرش، بطری آب معدنی گرون باشه، هر چی باشه خب گرونه اونجا که میدونید. این همه جمعیت هم بخوای آب بدی خودش. ولی باید این 2 تا امر ساده که اصلا مسخره میاد و خیلی مهمه باید رعایت بشه. یعنی چی؟ یعنی میرفتین از دستشویی آب پر می‌کردین؟ وقتی من تو فرودگاه پول ندارم، دلار ندارم، دستشویی و منم بطری خالی. خوبه فونیکس می‌خری. فونیکس نه آخه ببین علی آقا وقتی تو اونجا نشستی کیف پولت دستت نیست، الان وضع خوبی نداره. چون شرایط کشورهای دیگه اینجوری نیست، بچهای ما ناراحت و ناراضی ان. چون کشورهای دیگه رو ما می‌بینیم، مثلا چین یه هفته قبل میاد اونجا برنامه‌ریزی میکنه، باور کن شاید 10 تا همراه باشون باشه که مثلا هندل یکی آب میاره، یکی غذا میاره. خب این مشکلات هستش. حالا ما
به دکتر نصیری صحبت میکنیم ان که اعزام بعدی علی رو جان درستش میکنه. ما 2 بار رفتیم اسپانیا. ببین برنامه ریزی خیلی مهمه. پرواز پیاده شدیم رفتیم 1 ساعت استراحت نکردیم رفتیم بسکشی. و چجوری بعد علی آقا اینو من نه خب باید 2 روز قبل برنامه ریزی باشه که 2 روز قبل بریم. نصیرزاده رو خیلی میکوبن، ولی آقا رئیس فدراسیون قبلی رو اصلا میدیدین؟ من یه چیزی اجازه داشتیم در اتاقش به روی همه قهرمانا بود. من یه چیزی همه جوره پشت قهرمانا. نه جواب قهرمانو میده خداییش بچه خوبه. ولی ما چند سال از 2012 داریم میایم تیم ملی، حالا خط میخوریم میایم میریم اینا، ولی خداییش تا الان ما نداشتیم که 70 نفر بخواد اعزام بشه. من خودم سال 2018 یه چیزی خدمت هستم. سال 2018 مسابقات آسیایی رفتیم، مسابقات جهانی می‌خواستیم بریم اسپانیا. 8 ماه من رژیم بودم، عرضم به حضور شما. بعد 5 نفر ما ریجکت شدیم. حالا ما نفهمیدیم تا گذشت و یه بنده خدایی که تو کار بود و اینا ازش پرسیدم ما که نرفتیم. تلخ‌ترین خاطره زندگی منم همونه، چون من اون موقع خیلی دوست داشتم مسابقات جهانی برم. عرضم به حضور شما که میگفت سفارت اعلام کرده که 5 نفر از بچهای تیم ملی اضافه و 5 نفر رو به حالت تو گونی میریختن، اسما رو میچرخوندن. 5 نفر اسم ما در اومده بود. قرعه کشی کردن بله. گفتم ویزا ندارم. منظور که میگم این مشکلات رو قبلا داشتیم، ولی اینکه مثلا 70 نفر یهو میریم اسپانیا این خودش جای شوک داره. حالا یه سری انتقادات هست، یه سری بعد یه سری هم حرفا هست که زده بشه دیگه. خب آقا تو هر سیستمی هم مشکلی هست دیگه. حالا یه ذره فاز سوالامون رو عوض کنیم. کدومتون بدغذاتری؟ من. چطور؟ کجا بدغذایی؟ من هر غذایی نمیخورم. نه مثلا بحث همون فیله و ماهی و من هر غذایی نمیتونم بخورم. ماهی مثلا من غذا خودم درست کنم، بعد تازه باشه مونده نمیتونم بخورم. ولی چه برنجی درست بکنه؟ منم مثل فرشادم نمیتونم. من ماهی میخورم. آره نه من فقط شطور مون غذا باشه. مسعودم بعد غذای مسعود سالمون میخوره. غذا باشه هر چی باشه باید باشه. شما خوش غذای گرم منم نه خوش غذا ماشاءالله اشتباه باز بشه. شما ولی فقط گوشت شترمرغ با بوقلمون. شما مدرسه درست خوب بود آقای داروی؟ عالی همیشه 20 میگرفتم. سینوس 30 درجه میدونی چند میشه؟ نه الان حضور ذهن رادیکال ندارم. 25. رادیکال 25 چی میشه؟ نه سوال ازش پرس. آره نه سوال ریاضی نبود. الان خود ذهنم زبان ضعیفه. الان نه علی جان الان قند نمیخورم. یه ماه قندم قطعه. به جز به وزنه زدن و غذا خوردن به هیچی فکر نمی‌کنم. ادبیاتت خوب نبود زمان مدرسه؟ ادبیاتم هم خوب بود. 3 تا شخصیت شاهنامه رو میگی؟ قندش با این الان این سوالا نپرسن. وای علی فرشاد بگو. رستم و سهراب باشن. آره دیگه اون خیلی راحته. خدمت عرض شود که کدوم داور رو مختونه از شما بریم مثلا ببینیش تو اوه فلانی نشست بابا یا آقای شما مهم نیست واسم اصلا به خدا. بگو دیگه داورا آقا تنها چیزی که رو من تاثیر گذاشته و همه ایران هم میدونه داوراست و با من حرف بزنم دیگه. الان توقع دارید بگم کدوم داور؟ به قرآن اصلا واسم مهم نیست کدوم داوره. اسمشون هم نصفشون رو نمیدونم. 95% هم فالو ندارم ازش. علی آقا من یه چیز بگم. من یحیی آقایی رو به خاطر این گفتم گفتی دیگه آقا پس نگیر حرفا هیچی. بعدی چون 7 فیگوری که قانونا 7 فیگور داریم دیگه، این 6 تاشو بیخیال میشه یه عضله پشت رو میبینه، بقیه رو بیخیال میشه. ربط داره پس به مسابقه یعنی شما داره. دقیقاً یعنی ببین من از قبلش الان منو دیس کردی، یحیی رو دیس کردی، کی رو دیس کردی؟ نه بیا جلو رو ببینه من ضعف دارم. نه بیا جلو رو ببینه من ضعف دارم. پشت من بیا آقا تو رفیقی آقا دامم. بابا این میگه فقط پشتش عضلات پشتش خدایی بی‌نظیره مسعود. یه واقعیت آدم باید بگه. ولی دفترچه بیلدین و بیلدر بکه شما کامل ترین ارزول گوش کن بقیه فیگوران تاثیر نه از این بعد با پشت میایم. آقا من حرف میزنم دیگه. آقا اگه جوابم منو بدین دیگه.
کاملترین عضلات دنیا رو الان کی داره؟ هادی چوپان. باریکلا. کاملتر از هادی چوپان و فیبتر و خوشگل و زیباتر. اصلا کاندیکشن یه چیز متفاوته. ولی وقتی که رفت پشت درک آره دیگه ورزش دنیا آخر بیلدر درکم بقیه از تو واقع فیورک درکم خوبه. نه ببین خوب که همه ببین ما با در یه سطح مثل شما شدی المپیک. قهرمان آسیا 2 کیلو اضافه وزن شدی قهرمان آسیا قهرمان شدی حالا میخواد با 100 گرم رقابت وقتی باشه به 1 و 2 تا میبازیم بهروز به یه امتیاز باخت درسته؟ من حرفی ندارم چون قهرمان شد. داورا بالاخره نه خب من خیلی مسابقه دادم 5م شدم 4م شدم 3م شدم اول شدم دیگه همون داورا بودن به من رأی دادن دیگه. حالا آخه من خیلی هم حرف میزنم آخه همون داورا میان قهرمان میکنن ما اعتراض نمیکنیم همون داورا میان سوم کنن من اعتراض کنم دوباره اسپیناس اول کرد آخه تنها قشری که به نظر من نه درآمدی داره هم داره فوش میخوره به قول معروف همش دارن بهش تهمت میزنن قشر ببین عشقه داشت تو نمیتونی بگی منم دوست دارم داور وایسم منم دوست دارم تو پنل داوری بشینم مثبت 100 وقتی مردم نه ببین من کلی دارم حرف میزنم من شخصو نمیگم من کل داورا رو دارم میگم وقتی ما اسم داور میاریم ایکس و ایگرگ نیست کل جامعه داوری کشور رو داریم میگیم به نظر من نباید بیرحمانه قضاوت بکنیم و بیایم بگیم که آره چون این دوم بود نمیدونم این سوم بود بعد یه جوری بریم مثل فرشاد بری کنار وایس نمیشناسم کسی و من کمیته فنی رو میشناسم ولی داورا کسی رو نمیشناسم 2 تا 3 تا از این جدیدا رو میشناسم که قبل ما مسابقه دادن مسعود علی آقا مسعود یه حرف خوبی زد میگه همین داور میاد سوم میکنه 4م میکنه اول میکنه خب چرا هیچ موقع به من بالاتر از علی آقا بذار من یعنی چیز بگم علی جان من جواب رضا رو بدم حالا رضا چون اسم آقای آگاهی رو آورد ببین من الان خودم امسال که طلا گرفتم تو 90 کیلو 4مین مدال کشورم بود توی هر 4 تاشم سرداور وسط آقای یحیی آگاهی بوده باورتون نمیشه خیلی جاها مثلا شاید احساس کردم خودم بهترم نقره داده یعنی 2 تا نقره یه برنز 4میش بود که من طلا داد بهم من نظرم اینه ببین شما الان آقای آگاهی باشه وقتی یه سری خانه‌ها اول میشن نفر دوم سوم اعتراض داره حالا آقای آگاهی نباشه بالفرض آقای جبلی باشه باز بالاخره یکی اول میشه یکی دوم میشه یه سری میان حالا به ضرر آقای جبلی اعتراض من میگم نفر اول یه حرف علی من فقط یه چیزی بگم اینکه داوری با کمیته فنی اینقدر اختلاف داشته باشه این بده و یه چیزی حالا یا کمیته فنی شما قبول داری یا داوری رو آقا من یه چیز صحبت کنم من اینو بگم چه جوری میشه من تو ایران سوم میشم تو آسیایی میرم اول میشم بعد چه جوری میشه آقای ایکس بهتر میشه آقای ایکس سری قبل رفته 4م شده این سری اومده دوم شده یعنی اگه 5 نفر دیگه بودن جزو 5 تا نمیومد من اینو بگم داور اگه رأی درست میده این مثلا خیلی حرف عجیب غریبیه که اونی که آقا من یه سوال دارم علی جان یه چیزی بهتون بگم علی جان یه چیزی من بگم آیا حالا اینو بگو حالا بازی داریم اجازه بده بازی داریم که توش اعتراض نباشه اینو هم جواب بده اصلا بازی چه بازی داریم که توش شطرنج اعتراض یه سری ما به داوری اعتراض تو بازی گفتش که کمیته فنی قبول داره داوری کدوم من نمیتونم نظر بدم ولی الان هم صحبت کنیم نه همین الان باید بگی اصلا یه وقت داری نه من نمیتونم بگم این بهتره یا اون بهتره ولی که مثلا اینکه مثلا نفر آقا رضا میشه سوم بعد میاد تو کمیته فنی میشه نفر اول خب این رضا روز بازبینی درسته روز بازبینی از رقیباش کاتر و بهتر بود ولی روز مسابقه هم همین بود روز مسابقه هم خوب بود ولی اینکه مثلا یه چیزی هم میگم اصلا غیر از زمان 4 5 6 سال پیش اصلا سابقه نداشته مثلا نفر دوم بیان نفر سوم بیان بکنن اول تو بازبینی من بارها دیدم مثلا محمد دارابی اومده تو بازبینی خیلی بهتر از نفر اول بوده مثال بعد دوباره همونو بردن
من اینو دارم میگم یه حالا یه سلیقه‌ایه نمیدونم. من توهین به داوری نکردم، گفتم سیستم کاریش اینه که به عضلات پشت رای میده. یعنی من اصلا اعتقادی به کمیته فنی ندارم. یه چیز مسخره است. آدم باید جرأت داشته باشه حرف بزنه. یه چیز مسخره است کمیته فنی. میدونی چرا؟ نه آقا نظر میدم قابل احترامه. من اصلا اجازه ندارم اعتراض بکنم. چشم رفتم کنار. تمام شد رفت. ولی من اعتقادی ندارم که شما جمعه مسابقه بدی. پارسال که شنبه رفتیم ما رو دیدن، بعد یک شنبه مگه میشه یه بدن جمعه تو اوجش باشه؟ بعد میدونی تو چه فشاریه این بدن، تو خودتو حفظ کنی دوباره بیا 4 تا قرص بخور دیگه. میدونیم جریان روشنه. 2 روز 3 روز دوباره تو اون فشاری که واسه یه هفته قبل استیج رقابت مثلا به فرض کرج گذاشتی، حالا از جمعه‌ای که تو باید ریلکس کنی و کارتو آماده کنی واسه رقابت بعدی اگر تو انتخاب شدی، حالا بیا استرس کمیته فنی رو داری که بیا چیکار کنی 4 تا قرص بیشتر بخوری 4 تا. من هیچ وقت خدا شاده 4 بار رفتم کمیته فنی، عین 4 بار بعد استیج مربی من به من گفته فلان قرص رو مصرف کن، نمیدونم اصلا واسم مهم نبوده. من اگه اول میشدم باید میرفتم. علی جان زمانی که این سری آخر من رفتم اردوی تیم ملی، بازبینی خب اول بادی کلاسیک بود. آقای محمد حقیقی جا مونده بود، نمیدونم از هواپیما نمیدونم از چی جا مونده بود. میشه یه ورزشکاری و از ساعت 9 بذارن؟ یعنی کمیته فنی به خاطر یه ورزشکار از ساعت 9 صبح تا 3 بعد از ظهر میمونه که بیاد با من بازبینی بده؟ اینجور چیزی شما 12 سال تو اردوی تیم ملی بودید. من آقای کابولی اومدم تو اردوی بازبینی توی فرودگاه، خدا شاده اون موقع خیلی شرایطم سخت بود. اسنپ گرفت، آسیای لبنان بود، فرشاد اینا آماده میشدن واسه جهانی. منو خواستم ببینن، اسنپ گرفتم 200,000 تومان. خودم اونجا بودم اومدی. رفتم رسیدم اون هتل فرودگاه، خدا شده کنار دستشویی خوابیده بودم. یه جایی بود جا خواب داشت، خوابیده بودم. 3 ساعت انتظار تا منو ببینن. کمیته فنی اومد منو دید. آقای کابولی حضور نداشت. به آقای کابولی هم گفته بودن بیان و ایشون نیومدن. خیلی هم دوستش دارم و اسطوره هستم واسه خودش. من میگم دکستر جکسون ایران خیلی مسابقه میده و خوبه که تو این لول بالاست. هیچی. بعد 3 ساعت من رفتم، فرشاد و اینا هم بودن، زمان حسین کلاته و اینا، که من اون روز تو مسابقه هم گفتم وزنای دیگر رو دارین 1-2 تا دارین، از هر وزن 2 تا میبرید، آخرش هم باید ببینید که تو برنامه استاد فیت گفتم و آخرش هم دیدیم. بعد 3 ساعت کمیته فنی اومد منو انتخاب کرد و نامه‌ای نوشت و پاشو امضا کردن. عکسم از اون نامه من گرفتم. آقای مسعود قدیریان انتخاب ماست واسه مسابقات جهانی آسیایی لبنان. آسیا شما تو جهانی بودیم، ما آسیایی. ما جهانی بود. هیچی. نامه رو امضا کردن و من رفتم میگفتن هفته آینده میاییم باشگاه اسکات اونجا تصمیم میگیریم. گفتم میگه پاشو امضا نکردین، من بخوام آماده بشم و بیام و فلان. رفتم اونجا، گفتم برو خبرت میدیم. هیچی. تو راه بودم گوشیم زنگ خورد، میگه شما انتخاب نشدین، آقای کابولی انتخاب شده. منو خط زدن. من چی کشیدم از اون لحظه تا کاشان خدا میدونه. بعد که رسیدم به من زنگ زدن آقای نصیری برو، آقای نصیرزاده تو المپیکه برو اونجا بهش بگو که صحبت کن و فلان. من رفتم اونجا، اصلا میگو کسی بلیتی نگرفته، اصلا کسی لبنانی قرار نبوده بره. جرأت اینو که بیام بهشون بگم نداشت، اصلا کسی بلیت نگرفته بود، اصلا از پیش میدونست، اصلا کسی اجازه نداده به لبنان بره. کسی بلیتاش کو، عکس بلیتی شما دیدین آقای رجبی بخواد بگیره اسپانسر، همش بازی. بعد به من گفتن برگرد بیا تو اردو عصرش. بیشتم خدا ازتون نگذره، من کاشان بودم، از تهران تا کاشان گریه میکردم، مثل من از تهران تا کاشان گریه میکردم. سرم میآوردن دیگه. بعد تو چطوری میشه نامر؟ من میگه حرف بد میزنم، من کمیته فنی مگه نظر ندارم؟ احترامم گرفتم. پا نامه رو امضا میکنی و رو من یه جا رو امضا کنم، من پشت گوشی یه تایید بدم، رو حرفم میمونم. تو پا نامه امضا کردی. ببین عشقیشو داشتن یا تو بخوای یه چیزی رو عشقیشو داشته باشی خیلی بده. عشقیشو میدونی کیا ندارم؟ مثل محرم پناهی، عباس عاقلی، اینا وقتی باشون که میبینن حق‌خوریه عشقیشو داری پشت میز دیگه. آره. 6 نفر رو میخوای ببینی. علی جان اینا که خدا شاهده.
خدا شاهد بهترین بدن دوران ورزشیم اون موقع بود که اومدم اردوی تیم ملی. یعنی از اون بدن من بهتر. نیما خب عکسامو گرفته، تمام فیلم‌ها رو گذاشت که من اعتراض کردم به رضا سلطانی. میشه ما 6 نفر کمیته فنی باشیم نگاه بدن ساز روبرو نکنیم؟ اینجور چیزی هست؟ بعد از پشت میز بلند شی بری اونجا جلوی منو چرا اینقدر بد اومدی محمد؟ من این حرف هم تو رو قبول دارم هم مسعود، ولی این سری کمیته فنی آقا سربلند شد یا نه؟ بله 100%. نه ما حرفمون ببین من اصلا کاری ندارم، من از داوری در اینکه لطمه بدن نه. رضا جان، در اینکه تو بدنت عالیه بدنت اصلا خوبه شکی نیست. رضا. شما اگه نمیرفتی آسیا مهران چندم میشد؟ اون موقع میشد داور میشد سربلند دیگه. شما بدنت خیلی عالی و فوق العاده است. من دارم علی میگم جان. اختلاف بین داوری و کمیته فنی است، چون شما بدنت خوب بود خدایش، تو انتخابی کرج نباید سوم میشدی. حالا نمیگم چندم، ولی نباید سوم میشدی. حالا یه اختلافی هست که ایشالله حل بشه که برای ورزشکار بد نباشه. علی من یه چیزی به شما یه بگم. بار دیگه تاکید کنم، من به هیچ داوری توهین نمیکنم، به هیچ داوری توهین نمیکنم، ولی حق ورزشکار رو نخورید. آره همین. آقا این داوری خیلی سخته. آقا نمیتونی داوری نکن، نمیشه. آقا ببین علی آقا، بیلینگ همه میدونن داستان بیلینگ چیه. چرا آقا اومدن کلاسیکو جدا کردن، فیزیک کلاسیکو جدا کردن، فیزیکو جدا کردن؟ مشخصه. چون بدن بیلینگ گرده، مشخصه. تیپ بدنی بیلینگ با کلاسیک فرق میکنه. اسپیناس من بدن خوبی نیاوردم تا قبل مسابقه، خیلی خوب بودم، یا استرس بود یا هرچی بود خوب نیومدم رو سکو. خودم قبول دارم، با چند تا از داورا من صحبت کردم. ببین در بدترین شرایط باید سوم به من میدادن. آقای دارابی ما همه سوم بهت دادیم، فلانی نذاشته. و چرا نمیذاری؟ کی فلان؟ همین یحیای آگاهی. ما که مشکلی با کسی نداریم. کی بهت گفته که سوم داده؟ یحیی رو گفتی، اصغرم بگو دیگه. نه مسعود، نه یک نفر. علی جان نه یک نفر، نه دو نفر، 4 نفر به من گفتن. علی آقا اینو من آقای یحیای آگاهی با ما اسم اون 4 نفر. آقای یحیای آگاهی با ما چه مشکلی داری؟ یه لحظه، شما بهت مسابقه اسپیناس کاملا ظلم شد. ما اونجا لایوش فیلمش هم هنوز موجوده. مسابقه کامل نشده بود چون ریختش به هم اومدن جمع کنن سریع اعلام نتایج که آقا فتحی، سعید براتی کارشناس داوری ما نشسته بود، گفتم آقا دارن نه مسابقه انجام میدن. حق ورزشکار رو نخورید. ورزشکار الان این ظلم در حق من شده. کی میاد مثلا الان من علی جان رژیم بگیرم، زج بکشم؟ خب من چون میبینیم میگم رضا صحبت کنه، الان سعی کردیم تابلوی چیزی عکسی هم کنارش همون مسابقه داور بعد استیج، حالا اون اتفاقا افتاد گذشت، داور اومدن آقا این رأی ماه، از رأی ما استفاده نکرده، رأی صادر شده. مگه میشه؟ اون داورای بغل اونجا چیکارن؟ اصلا اونا کاری نیستن. تو چقدر کم حرفی. این همینجوری خبر اوورالیت هم که اونجوری کار نشده، اینجا هم کم حرفی. ببین آخه من واقعا حالا بچه‌ها همه بزرگای ما هم پیشکسوت منن، قهرمانای عزیز منن، من به همشون احترام میذارم، واقعا درس پس میدم خدمتشون، ولی من واقعا با آقای دارابی، آقای برام موافق نیستم سر قضیه داوری. ببینید چون من بعید میدونم آخه چرا باید یه داوری مثلا قصد و غرض. راست میگه. میدونی من موافقم سر اینکه داره حرفو میزنه. یکی هم ناموافقم چون وقتی میگه یحیی، وقتی شما میگه یحیی، اون 4 نفرم که بهت گفتن تو سوم بودی، بگو تکلیف داوری رو روشن کن. ببین یکی وقتی به تو میگه محمد همچین حرفی زده، بی احترامی کرده، خب ببین آقا بذار من بگم، بذار آقا بذار اسم بیارم، آقا بذار اسم بیارم. ببین آقای دانیالی نشسته این سمت با 2 نفر دیگه، رفتم پیششون. ما که هیچ مسابقه اعتراض نمی کنیم، هر چی میگن میگیم چشم، میایم پایین. نشستن این ور، میگم حق من این بوده، این ور میگن ما سوم دادیم، رفتم از اون یکی ها بزیدم سوم دادیم، پس کی 4م داده؟ خب یحیی آقای 4م داده. اسم آقای دانیالی رو آورد. من پارسال مسابقه اردبیل، آقای اسماعیلی میگه ما سوم دادیم. آقای دانیالی که اسمش رو آورد، من مسابقه اردبیل تو وزن 85 تا شرکت کردم. بعد واقعا سر رأیی که احساس میکنم یکی از داورای
کنار سرداور همین آقای دانیالی بود. من از پارسال خیلی دلخور بودم از دستش، یعنی احساس میکردم واقعا یکی از کسایی که به من رأی بد داد و من واقعا به ناحق تو سومی گذاشت توی اردبیل آقای دانیالی بود. امسال توی پنل مسابقه کرج من دقیقاً به چشم خودم دیدم که سرداور، حالا یه نفر بود سنوالا بود عینکی، یک داور من نمیدونم اسمش چی بود، اسماعیلی. باورتون نمیشه اصلا من نمیدید، در صورتی که مثلا من شاید بهترین بدن رو استیج اون لحظه بودم و که خودم به چشم خودم دیدم که یعنی در اومد، حتی توی لایو صداش هست که آقای دانیالی برگشت بهش گفت بابا این 384 اوله، اینو بده عقب. یعنی به چشم خودم دیدم که اینجا واقعا داشت از من دفاع میکرد. من چون اینا رو دیدم میگم هیچ قصد و غرضی نیست. حالا نه آخه این شکلی نیست. خب چرا باید این آقا بشینه پنل داوری؟ اصلا باید نشینه. میبینه تو قهرمانو، چرا باید یه چیز بشه که اومد آقا دانیالی نمیگفت بهش؟ اگه واقعا نمیگفت علی جان میکنی. میشه سه تا فراخوان اول بخوننت برسه 1 ساعت فیگور بگیری، کرمانو دارم میگم، تمام فراخوانا اول بخوننت برسی لحظه آخر سوم بفرستنت اونور. اوکی فرشا حالا بچه‌ها دارن جر و بحث می‌کنن سر این داستان. نه خب حق‌خوریه آقا. نه خب من تو خودت ندیدی حق‌خوری رو. آخه امکان داره شما رو سکو داری فیگور میگه، امکان داره مثلا اون داوری که میگی نگاهم نمیکنه امکان داره اصلا تو رو گذاشته که نه واسه اولی داره نگاه به دوم، داره نگاه نه خود داره نگاه به دوم سوم میکنه دیگه. وقتی یه نفر تابلوئه که اوله دیگه نگاهش نمیکنن که اینا دارن دنبال نفر دوم و سوم و چهارم و پنجم به بعد میگردن. حالا چی بگم، ان شاءالله که هرچی خیلی سرای ورزشکارا باشه دیگه. سخت‌ترین لحظه‌تون تو تیم ملی؟ سخت‌ترین لحظه همون تایم بازکشی، خیلی اذیت شدیم تو فرودگاه. اون پروازی که به اون کشور داریم خیلی سخته، میای دوبه دوباره. اتفاق دیگه برات نیافتاده که مثلا احساس کنی خیلی سختی؟ چرا داشتیم میرفتیم اسپانیا، خوابیده بودم بیدار شدم دیدم یه سکه یکی انداخته کنار. دیدی بودی که البته من روسیه هم من بدترین اتفاق اون پرواز روسیه که جا موندم. بدترین اتفاق هم یه دونه همین پنجمی جهان بود، یه دونه همون 2018 که می‌خواستیم بریم اون ریجکت شدیم. و فکر کنم قشنگ‌ترین صحنه که خود من مسعود قدیریان تو کریر ورزشیش دارم همون داده که سر داورای خارجی میزدی آقا برای چی حقشو خوردن. ما متاسفانه یه چیزی من بگم، ورزشکارا پشت هم نیستی. اگه بعد اون رأی فرشاد هیچکی نمیرفت بالا روی استیج، خیلی میتونست اوضاع تغییر بکنه. وقتی اصلا یه چیز واقعا مسخره بود اون لحظه و اصلا نمیشد هیچ جوره هضمش کرد. تا صبح بیدار بودیم، یادم نمیره، خیلی بد بود. یه عکسی هم ازت اومد ناراحت بودی، اصلا جیگر هممون کباب شد. خیلی بد بود. یه چیزی بگم، من قبل از اینکه برم اسپانیا الانم خونمون هست، یه رنگی درست کردم، رنگ دیم تمام میشه تو اوورالی رنگه رو میزنم. محمد مفتخر نشسته بود بغلم، گفتم محمد حواست به این رنگه باشه، من برم بیام اینو تو اوورالی بزنم. یعنی یه چیزی بود که بغلیامو نگاه می‌کردم اصلا این چجوری بگم، مسابقات کشوری 100 برابر از مسابقاتی که پیش من حریفای من بودن سخت‌تر بود، اصلا باورم نمیشد. و همین که من کلا تو مسابقات وقتی میایم رو استیج شده از بین 4-5 ثانیه تا 1 دقیقه منو کشیدن کنار، به خاطر حالا ایکس گرفتم کشیدن کنار. خدا شاهد 10 دقیقه من ایکس گرفتم، هیچ کی نگاهم نمی‌کرد. یعنی من انقدر بده انقدر حق تو بگیره اونجا احساس کنی آقا داره میگه آقا ناحقیه. نه به جز مسعود نه، اصلا هیچی نمیگفت. و محمد داروی شما همون مسابقات اسپانیا که سجاد حیدری اومد پیشم با علی آقا نعمتی، گفتن آماده شو برای اوورالی، که نتیجهش همون شد دیگه. و اون بچه‌های فیتنس که پناهنده شدن زمان شما بود؟ آره زمان ما بود. اونا اصلا ما نفهمیدیم چی شد. نمیدونم من تو اون آره دیدمشون ولی نمیدونم کی رفتن کی. دعوا هم شد تو اتوبوستون؟ دعوا نمیدونم یادم نیست. دعوا شد دیگه بود، چی یادت؟ من نبودم تو اتوبوس. موقعی که فدراسیون میگن مثلا یه چیز ضمانت بیارید بچه‌ها اعتراض میکردن.
با اون دوتا فیتنسی ها که رفتن اصلا من نمیدونم کی بود، اصلا نمیشناسم. ما یه لحظه یه بار دیدمشون. یا ولی بچهای مثلا بچه‌هایی که بیلدینگ، حالا میگم بیلدینگ کلاسیک، بچهای خودمون که قدیمیان اصلا دنبال فرار کردن نیستن. من خودم یه آدمی بودم که محسود پیش من بوده دیگه، محمد هم بوده، حالا مسابقه بودیم دیگه. من اصلا تو اتاق 4-5 روز بیرون نمیام، به محضی هم که مسابقه تمام میشه میام سوار میشیم میریم، نه جایی میریم نه کاری یه خیابون اونورتر نمیریم. آره حالا بچهای مثلا من نمیخوام یه فیتنس یا بچهای دیگه میرن بیرون عکس میگیرن، فیلم میگیرن، این ور اون ور میرن، ما اصلا دنبالش نبودیم و نیستیم هم. و شما خدمت شما که آدم بدترین چیز تیم ملی امسال آقا رضا بهرامند با ما بود. موقعی که رفتیم تو فرودگاه چین و به ما گفتن فقط حق دارید یه دونه ساک با خودتون بیارید. حالا همه بچه‌ها 2 تا 3 تا ساک داشتن، فیبرایی که گوشتاشون داخلشون بود داشتن، یا اینکه باید جریمه‌های سنگین میدادن که تیم ملی گفت به ما ربطی نداره، مشکل خودتون، هر کاری می‌خواید بکنید. باورتون نمیشه ما اونجا گوشتا رو از توی فیبر یخ در آوردیم گرفتیم تو پلاستیک، با خودمون بردیم تو هواپیما که مثلا یه ساکی بدیم ببره. یعنی با یه وضع خیلی بدی اون غذایی که مثلا بعد چند روز فریز می‌کردیم با خودمون می‌بردیم، مثلا 4 ساعت 5 ساعت تو پرواز ما با حالت پلاستیک دستی به خودمون بردیم. که یکی از دلایلی که فکر کنم بعد مسابقه من خودم دچار مسمومیت شدید شدم بعد مسابقه، که خیلی حالا من بد بود که خود آقای دکتر سلطانی برای من قرص و دوا و چی آوردن. فکر کنم یکی از دلایلش همین بود که واقعا گوشتا رو نتونستیم سالم برسونیم اونجا. به نظر من خیلی بد بود و تیم ملی هم میگفت ما ربطی نداریم، مشکل خودتون. خیلی کوتاه بریم جلو. آخرین نفری که آنفالو کردین تو اینستاگرام، حالا بدنساز و اهالی بدنسازی، کیانوش خرمی. چرا؟ سر همون داستان اردبیل گفت من نمیشناسم اینو. تو لایو تو لایو من بود، به من گفت قهرمان رو نام ببر. حالا من اسم آقا رضا و اینا چند تا که تو ذهنم بود و گفتم. بعد اینگاری که اسم ایشون رو میاره و میگه نمیشناسمش. در صورتی که کیانوش من تو گرجستان که من رفتم با هم رفیق بودیم. من حتی یادم موقعی کلاسیک بودم، فیزیک کلاسیک بودم، با کیانوش حتی رفتم عکس گرفتم، عکس هم دارم. واقعا بدن بی‌نظیری داشت کره. من یادم نمیره داشتم آماده میشد، با هم در ارتباط بودیم، خیلی شبا از هم سوال میپرسیدیم، خیلی با هم رفیق بودیم. بعد دیگه حالا ما اومدیم تو مثبت بیلدینگ، حالا یا نشناخت یا هرچی، منم طلای استان تهران گرفته بودم، یه سر صدایی کرده بودیم. خود شما تو پیجتون که به قول معروف مجازی ذره ما قوی تر شدیم، همه میشناختن. حالا این آقا چطور منو نمیشناخت؟ اون لحظه من خیلی ناراحت شدم. حتی مسابقه هم به دست خودم اوت شد تو اردبیل. یعنی تو رقابت با هم بودیم جز 10 تا که من اومدم فینال و میگه به دست خودم، اون که اینه به دست خودم کشته شد. مسعود جان شما آخرین آنفالو بدنساز؟ همه رو آنفالو یادم میکنه. نمیاد. من بگم بگو. نیما خانزاده. چرا؟ چی چرا؟ چرا برای ولی نیما پسر خیلی خوبیه، من نمیدونم خیلی چرا دوستش اینا دارم. مشکل دارن. نه با مشکلی ندارم. برای چی آنفالوش کردی؟ نمیخوام یه وقتایی دنبال کنم. میوتش کن. آنفالو کردن یه درست نیست آخه. میوت میکنی، نه استوریشو میبینی، نه بعضی موقع مجازی با کسی حال نمی کنی ولی بیرون خیلی دوستش داری. آخه میدونی چیه؟ من باید یکی رو بخوام. نیما پیجش پیج مثلا شاگرد، انگاری پیج شخصی خودش دیگه نیست. میدونی چی میگم؟ از شاگردا و فلان و اینا من حال نمیکنم. فرشاد چی آنفالو؟ من کسی آنفالو نکردم. آره مزاحم بودم آنفالو کردم ولی نه ورزش بدنساز و اینا نبود. نه خدا رو شکر من با کسی من 4-5 نفر آنفالوم کردن ولی کسی آنفالو نمیکنه. کیا مثلا آنفالو کردن؟ میشه بگم؟ بده خودش بگه. بگو بگو آمان احمد دوستای صمیمی خودم دیگه اسمشون مهم نیستن، همین میگم. من میگم نه من میگم نه جان رضا نگو، جان رضا نه جان دخترت، نه یکیشو میگم چون گفت جان رضا، نه جان دخترت هیچ کدوم نگو. نه نگو آقا، مهم نیستن، میگم در اون حد نیستن که اسمشون رو بیاریم. من نمیدونم، خبر ندارم. شما؟ من والا کسی رو آنفالو نکردم، فقط چند سال پیش
با آقا مسعود همه فالو داشتیم. بعد یه مدت آقای حالا قدیریان ما رو میگید آنفالو یکیشونو کرد. میگم. در صورتی که ما قدیم تو اصفهان با هم مسابقه دادیم، بعد دوباره ما رو آنفالو کرد. دوباره چند وقت پیش دوباره با هم که صحبت کردیم دوباره هم فالو کردیم. حالا نمیدونم چرا حالا میگی قصد حالا میگی یکیشونو بگو. یه دونه آقا رضا سلطانی ما رو دعوت کرد، جلسه مال بدنسازا بوده، 20 تا 30 تا قهرمان دعوت کرده بود. نمیدونم مهدی جابری منو آنفالو کرده. به خاطر چی؟ مهدی هر وقت منو میدید احترام دست کردن هم بندازیم، نمیدونم دوست رفاقتی. نداشته دیگه زوره. نه دلیلش چیز دیگه است. نه آقا من آخه مسئله است. آقا من اصلا نمیخوام. من ببین من نظرم اینه، من کسی که شماره تلفنشو داشته باشم زنگ میزنم فرشاد کجایی الان مهم نیست برام فالو داشته باشن یا نداشته من باشن. خانواده‌ام هم ندارم. من نزدیکترین نه، کسای میگه زندگیمو بگو. فالو ندارم. خب اصلا دلیل چرا؟ نمیشه ایشونو این فالو پیج. من از چشم ببین مهدی من نمیبینم، کسایی از رو چشم فالو کسای دارم، دیگه میبینم. من به نظر شخص کسایی رو فالو دارم که شماره تلفنشون رو دارم و الان زنگ میزنم آقا کجایی تو، من کارت دارم، الان مشکل خوردم، الان من اینا رو فالو یعنی دارم. گوشی تا مثلا شماره تلفنات پاک شه همه رو آنفالو میکنی؟ نه دوستامو دارم. خب من با این کار کسایی که خیلی من مهم من واسم نه نمیخوام بی احترامی کنم. علی آقا. کسایی که دوست دارم صبح بدونم مثلا فرشاد کجاست، منظور منم مثل تو. مثلا ما دارابی فردا مسعود کجاست، نمی‌کنم. دایی الان چیکار می‌کنی، این واسم مهمه دیگه. مسعود رفیقی خب یکی باشه به دردت بخوره تو شرایط سخت کنار تو بیای پشت من تو حرف حال بزنی، من خوبی تو ها همه هستن. آقا من تو بیام حال یکی رو خوبی ها فالو همه- نگه دارم بعد اون بشینه مثلا پشت من حرف بزنه، این اصلا قشنگ این نیست. کار درست نیست. فالو کردن این آن کار فالو مسعود رو من کردن تایید اصلا. میکنم، خیلی خیلی کار درستیه. آدم باید کسایی رو دور و بر خودش قرار بده آره به درد که بخوره. به دردش بخوره. بعد من مثلا یکی رو فالو شرایط داشته باشم سخت که باشه. آیا اون زشت باشه که من اگه اینو آنفالوش کنم خیلی زشت میشه. کاش ما هم من می‌دونستیم. مثلا رئیس جمهورم فالو ندارم، آره آقا، دوستش من ندارم دیگه. کاش میتونستیم ما هم مثل مسعود این میگیرن اخلاق هم مسعود اعدام هم داشتیم. ما یه میکنن. وقتای آقا وقتی مثلا یه سری کسا رو آنفالو میکنیم که واقعا در راستای حالا اصلا جدای از ورزش در راستای کارمون نیستن، بعدا میان حالا ناراحت میشن گلایه میکنن. این فالو داشتن اینا به نظر من اصلا جدای از اون رابطه شاید اصلا دوستی یا باریکلا، صمیمیه من که اینو بیرون آره، از بدن. فضای مجازی داری نباید بیان ناراحت بشن. یه آقا سوالی، الان تو بیلی آیلیشو فالو داری مسعود؟ الان شماره تلفن بیلی آیلیشو داری؟ آقا چیه خودت گفتی دیگه؟ فهم میکنه آقای قدیمی من یه شخصیه. آخه یه اینو فالو دارم، خانوم اصلا فالو ندارم، مادرم هم فالو ندارم. چرا حالا بیلی آیلیشو فالو داری؟ نمیدونم دستم خورده شاید. و آقا وای علی قد کن اینو نتونم علی عجیب‌ترین آخرین دایرکت عجیبی که برات اومد بدون سانسور بگو. عجیب ترین دایرکتی که اومد قبل از مسابقه کشوری بود. من صبح مسابقه یه دایرکتی از یه خانم اومد برای من که امین جان تو رو خدا بعد از ظهر میخوای بری رو استیج حواست به پاهات باشه، این کات پاهاتو خیلی محکم بگیر و در بیار. و من خیلی با تعجب گفتم خدا یه خانمی کیه که اینقدر مسابقه من دنبال کرده که حواسش بوده من کات پاهامو نگرفتم یا در نیاوردم. بعد نوشتم تو دایرکت براش ببخشید شما. بعد دیدم چند دقیقه بعد یه وایسی برا من اومد، دیدم صدای یکی از این قهرمانای حرفه‌ایمون هم هست، گفت امین جان ببخشید من حواسم نبود با پیج دومم به پیام دادم. شما بگو از دایرکت عجیب غریبی که برات فرشاد برام میفرسته فقط. نه میگه دایرکت شخصی که مثلا پیام داده باشه، مثلا یه پیام دادم مثلا تو مثلا فلانی مثالی کسی برای من چیزی نمیفرسته. عجیب ترین اینه فرشاد. رضا بهرام ما داشتیم می‌مونیم تو راه یه دایرکت براش اومدن. آقا رضا چی بود دایرکت؟ دایرکت باید بخونم تا پیدا گفت دارید حالا میرید شما. یه دور بدم. مسعود خیلی عجیب ترین باحال. دایرکتی که برات اومد سانسور نکن. واسه همه دایرکت عجیب و غریب اومده منتها که خدا شده جالب باشه حالا عجیب بخواد مثلا بگی. یه شخصی بود که اصلا باور نمیکردم پیام به من بده، حالا احوال منو بخواد بپرسه، حالا تو لوکیشن خودمونم بود، پشمام ریخت. خب آقا من چند تا سوال بچه‌ها آماده کردن، 10 ثانیه وقت داریم بگی، 10 ثانیه بگذره کلا رد میشی.
من تایمرم اینجا میگیرم. رضا اینجا این 3 تا مدل شلوار. 3 تا مونده شلوار جین آمسای تموم شد زمان. فرشاد گنجی 3 تا وسیله فلزی. کاش من اینو یه میگفتم. چیزی بگم قاشق چنگال. آقا 3 تا وزیر حال حاضر تو دولت. نمیشناسم. وزیر صنعت، وزیر رفاه، از بدنسازی بپرس. 3 تا شماره اضطراری. 121 110 اداره برقه 2020 118 110 115 آقا تموم شد. اینا رو بالا چرا از اینا از من نمیپرسی؟ چرا از این وزیر رو از من میپرسی؟ آقا بریم. من نپرسیدی. الان میپرسم ازت. خدا چه سارامیه. 3 تا سیاستمدار خانوم. یکیشون هندیه، یکی برش کن. سخته بابا. آقا خدمت 3 تا کشور آمریکای جنوبی. اکوادور، اوروگوئه، نیجریه. برزیل آلمان اکوادور، اوروگوئه، نریه تموم شد. برزیل تموم شد. آقا 3 تا وسیله شستشو. تادریگا بایستی. آقا نگید علی خدا شاید 8 تا سوال پرسیدی من 6 تاشو بلد بودم. آقا من یه چیزی بگم علی فتی جان مادرتون سوال پرسش یکی دیگه جواب بده خودش آقا بریم. آقا وایسین. بابا قسم میکنه وزیر بزرگ رو میاره. اشکال نداره سوال سخت گیر ما میفته دیگه والا تایدو 3 ریکو تا جنس پارچه. کتان پارچه‌ای تمومه. رضا 3 تا شاعر ایرانی. شهریار فردوسی حافظ. دست داره. یا علی یا علی بریم با آقای قدیریان. 3 تا علامت راهنمای رانندگی. چرا علامت ورود رانندگی داری؟ آقا تموم شد. بابا 10 ثانیه نشد که. زمانش تموم شد. ثانیه. 3 تا کاراگاه پلیس معروف. کارگاه گجس فوارو تموم شد. کارگاه علوی و خدمت عرض شود که خیلی چیزا رو واقعا نمیدونی. 3 تا اسطوره شاهنامه رو بگو برام. با منی؟ بالا دیگه. خب من از شما 3 تا اسطوره ها. یادم چیزا افتادم آره، با منی اینو بزن اسطوره هاش کی بودن مثلا؟ بابا من رستم، سهراب، اسفندیار. خیلی راحته ولی ماشاءالله 3 مدل سوپ. سوپ جو میشه لوی بگم کشکی ماشاءالله بچه‌ها همه ضریبای گوشی فوق العاده بالا و بدنسازیش کنن. داداش کلا این سوالا یه دونه من 3 تا پرسیدم بدنسازی چشم‌رنگی. تموم شد. 3 تا بدنسازی چشم‌رنگی 5 ثانیه است. دورانیت تموم شد. فیلهیس، من فکر کنم ایرانی میگی جون فیلهیس، دوریانیت، بعد این آلمانیه. تموم شد. یعنی خب همینا دیگه. نه خب فیلیس و دیودوریانیت خب اینا رو من آقا به غیر از چیا هستن؟ من بگم من خودم بگم. آره پرینس بکنم کشتنگی من بگم یه دونه سپر حاجی قربانی، رایانتری هادی حقیقی. نمیشناسم. داش ما نگاه به چشاشون نمی‌کنیم. قرآن نمیشناسم. رایان میشناسم. رو نگاه کنیم. من اینا رو نمیشناسم خدا شاهده. ما عضله می‌بینیم. 3 تا اوبرال جهان ایرانی. فرشاد گنجی علیرضا کیار نداری. برو 3 تا اوبرال جهان ایرانی. چیز مرتضی نه بذار بگم مرتضی میشه چی مرتضی من بگم مرتضی روشن زمین، بهروز تاوانی، محسن صمدی، وحید باطل. دست رو بزن. اینا رو همه بلد بودم. 3 مدل فیله رژیمی.
فیله مرغ، فیله بوقلمون، فیله شترمرغ. درست کردن شما فیله کمر. فیله رژیمی یعنی مثلا تندار کردن این فیله ها چطوریه؟ مثلا زعفرون. آها 3 مدل بگم. خب دیگه. حواسم نمیدونست. دو دقیقه خب الان بگو نه الان بگو بگو 5 ثانیه. زعفرون، فلفل سیاه، فلفل دلمه‌ای، آب لیمو. اینکه تو الان فقط ببین زغالی ماستی فکر کردم دیگه تمدارش کن. 3 تا میامده رژیمی. میان وعده رژیمی، کره بادام زمینی، زمان تمام شد. تخم بیرو 3 تا میامده رژیمی. تخم کته جوپنه میامده کته میزنی؟ این رو کلا اصلا داستانشون نه ما میان بعده میشه اوتمیل و آجیل و کجا آجیل میخوری تو؟ آقای روزی نیم داراوی، کیلو 3 مورا. تا میوه تو رژیم. میوه که نمیخورم، آووکادو، موز، بلوبری. واقعا آووکادو و بلوبری میخوری؟ 100%. چربی بدنم به میگه خاطر میوه که نمیخورم ولی این سه نه تا اینا رو میخورم رو دیگه. دوست داره. نه اینا رو میخورم. آووکادو جدی مثلا می‌خوری؟ آووکادو رو آویل کی می‌خوری؟ نسمه با ادمیلم صبح. آقای مسعود قدیریان گفت 75% چربی بدن تو تامین اینا رو میکنه، مسعود استفاده بیچاره میکنم. آره سالمون هم محسود مود کرده واقعا. نه اصلا خب بهترین چربی برای بدن داشت دیگه. عقده‌شو داریم نخوردیم دیگه. مثلا من موز و عقده‌شو دارم میگیرم تو یخچال سیاشه ولی نمیخورم چون بچگی دیگه این چیزا دست و پا افتادن دیگه، این چیزا رو ما ندونیم. مسعود الگوی ماه هر کاری بکنه. آقا 3 تا فیزیککار ایرانی قهرمان جهان. فیزیکار ایرانی قهرمان جهان، فرید اطلاعی علی ندارم. مردانی، دوستش دارم. سپهر نه نه تموم شد زمان. فرید، محسن. محسن کیه؟ محسن اون پسره که دوستش دارم، پسر خوبیه. پسر یه دوستش داشتم پسر. نه میگم بامون و جانی. فرید علی مردانی، فرید شیر محمدزاده، داوود تقریبا 4 شده. شما اینا که گفتن نمیتونی بگی. نمی‌شناسم. واقعا فیزیککار نمیشناسی؟ نه چرا بچه‌ها رو میدونم ولی اونایی که میدونم اوورال نشدن. شما من کلا داوود تقوی تو فیزیک با ثابت میشناسم. سابق فهمید. فرید المردانی، فرید شیر محمدی و این آرمان محسنه. بشیری. آرمان تو آرمان تو ذهنش بود بابا، ولی چون آرمان آخر بوده آخر نه تو ذهنم بود سوالات خداش. سخت شد. آقا 3 تا کشور بگو آخرش کان داشته باشه. پاکستان، افغانستان، ترکمنستان. دست داره بزنید بالاخره یه دونه رو 3 تا ژانر سینمایی بگو. زیاد 3 تا فکر ژانر نمی‌کنم. سینمایی بگو. 3 تا اجتماعی. ژانر سینمایی بگو. ژانر اکشن، درام، فان. قبول کنیم آقا دست داره. ماشاءالله. 3 تا کتاب رمان بگو. آنتونیو کوزئو. چرا خندیدی؟ چرا خندیدم؟ بینوایان اثر دکتر آقا هلیوگو. فرشاد همش چه دیگه بگو پاشه. 3 تا جمله عاشقانه. دوستم داره دوستش داره. دوستمون داره. کلا آقا الان شما ازدواج کردین آقای دارابی؟ آره بابا بس چند ساله؟ 12 ساله. جدا متولد چندی؟ 64. 60. بدنساز خوبه زود ازدواج کنه یا نه؟ خوبه آره. خب چرا فرشاد چیز نمی‌کنه زن بگیره؟ چون فرشاد هدفش خیلی بالاست. چرا ربطی به هدفش داره؟ چرا دیگه؟ مثلا حالا زن هدف تو بگیره با این- نمی‌ره. الان در این سن فرشاد ازدواج نکنه بهتره چرا؟ تا به اون مستر رسید بعد ازدواج کنه. نظر خودت خانواده نمیگن آقا چرا نظرش زن خیلی نمی‌گیری؟ قابل احترام برای محمد. یعنی سر محمد نه خب نمیشه شرایط یه جوریه که چون ما تمام فکر و ذکرش الان ما مستر صدمون رو اولمپیاس داریم دیگه. میذاریم برای ورزش نمیتونیم رسیدگی کنی به اون چیزی چیزی دیگر که بیاریم تو بخوای. زندگی خودمون چون ما بالاخره الان نمیشه. چیکار میکنی تو خونه پس؟
چیکار کنم تو خونه؟ نه میگی نمیشه رسیدگی کرد. من 12 سال متعهدم علی جان. میگم یعنی بعد چجوری هندل میکنی خونه رو؟ همه باشگاه چی. رو؟ هر موقع زنگ میزنم ظرف میشوره. یار خوب تمام اگه ماجراست. اگه همون اول زن بگیری خیلی خوبه، اگه طرف درکت کنه، چون واقعا سخته کسی که مسابقه میده بعد اون تحملش کنه. اون زن واقعا باید خیلی خیلی صبر و حوصله داشته باشه که یه بدنساز علی آقا، رژیمی و هندل چیزی کنه. بگم، تحمل کردن ورزشکار حرفه‌ای خیلی سخته. خیلی سخته. من یه سوال ازت کنم. ازدواج کردی، میدونم بچه هم داری، زنده باشن. تا حالا شده مثلا کم خونه بذاری خرج ورزش کنی؟ من اوایل زندگیم آره، ولی الان نه. مثلا چی کم میذاشتی؟ بیشتر به خودم فشار می آوردم، نمیذاشتم خانواده زنم کم و کسری احساس کنه. من حتی یادم یه زمانی مثلا تازه اومده بودم تو این رشته، من 4-5 تا شغل عوض کردم، ولی شغلی که منو زندگیمو حفظ کرده بود همین شغل بدنسازی بود. مربیگری تو باشگاه داداشم به عنوان یه شغل دوم من نگاش میکردم، ولی کلا زندگیمو اون هندل میکرد. همیشه هم من علی آقا یخچال خونم همیشه پره. اون موقع هم که شرایط مالیم خوب الان هم خوب نیستیم، ولی خوب خدا رو شکر محتاج نیستیم. اون موقع هم که شرایط خیلی سخت بود برام، همیشه خونم از لحاظ یخچال همیشه باید گوشت و مرغم برا، تغذیه، مهمون. من همیشه در خونم بازه. من الان رفیقام از شهرستان میان زنگ میزنم به زور، میگم آقا اومدی شهر، از شهرستان اومدی، حتما اینجا یه کلبه درویشی هست، ما در خدمتتون هستیم. رضا، اینجوری نیست که یه سوال این تو دلم بود ازت بپرسم، دوست دارم راحت بهمون بگی. خب تو ناخواسته و با حالا یه بی‌معرفتی خبرنگار که یه فیلمی رو پخش کرد محروم شدی. چندین سال، میشه 2 سال شد فکر کنم، محرومت کردن. و سخت‌ترین روز اون محرومیتی کی بود؟ سخت‌ترین روزش لحظه‌ای بود که زنگ زده، پیام داده بودن که میخوان بیان ببرنت. من اون لحظه گوشیمو به خانومم گفتم پیام اومد برام، پیامو بخون بگی کیه. بعد پیامو خونده بود که میخوان بیان ببرنت. حالا یکی از بچه‌ها پیام داده بود که من فدراسیون بودم، الان برنامه ریزی کردن که امروز فردا بیان ببرنت، آگاهی میاد سراغت، آماده شد، اگه میخوای بچه‌هاتو بفرستی الان بفرست شهرستان و فلان. چند بار زنگ زده بود جواب نداده بود، این پیامو نوشته بود که خانومم خیلی اذیت شد اون لحظه. و همون لحظه من یادمه به علیرضا زنگ زدم و رفتم پیش علیرضا کیان که علیرضا منو آروم کرد و گفت هیچی نمیشه، درست میشه و خدا رو شکر نیومدن سراغ ما. حالا نمیدونم، حالا نه معلوم شد. خب آخه قصد و غرضی نداشتی، ولی خب اتفاقی آقای بود. نصیرزاده خیلی پشت این قضیه وایساد، اون موقع حمایت کرده بود که اون روز میخواستن بیان که منو ببرن، که تو فدراسیون اونجا خود نصیرزاده پشت من وای میسه میگه این آقا خودش خانواده شهیده. یه اتفاقی بوده ندیده و ناخواسته بوده که خدا رو شکر ما دادگاهی شدیم، ولی پامون به بازداشتگاه و زندان و این چیزا باز نشد. بچه شماها وقتی میرسین تیم ملی خب به طب مثل کوه یخ میمونه دیگه، یه بخشیش بالاست بیشتر زیر آبه. شما خیلی تلاش کردین، خیلی زحمت کشیدین، به اینجا رسیدین. همه ما هم میدونیم، ممنونتونیم. تو این شرایط سخت و پول گوشت و نمیدونم مرغ و اینا اصلا خیلی عجیب غریبه. اولی که دمتون گرم میایم مسابقه میدیم، برای ما واقعا یه چیز ارزشمند و کیف میکنیم، افتخار میکنیم به داشتن همتون. میخوام ازتون بپرسم، حالا یه ذره فکرم کنین راجبش، بزرگترین چالش زندگیتون، بزرگترین سختی زندگیتون که ممکن بود اصلا بیخیال ورزش و بیخیال قهرمانی و این چیزا بشین، چی بود و چطور تونستین شکستش بدین؟ برای خیلی ها این مهمه ها. خیلی بچه های مثلا 20 ساله 21-22 ساله هستن، فیلمتون رو میبینن فکر میکنن مثلا فرشاد گنجی یه بابای پولداری داشته چقدر خرجش کرده، یا مثلا مسعود، رضا بیرو، محمد دارابی.
آقای روشنایی عزیز. فکر میکنن که شما یکی خرجتون رو میده، یکی نمیدونم براتون فلان چیز رو میخره. از رضا شروع کنیم. بزرگترین چالش زندگی تو بگو بهمون. من بزرگترین چالش زندگیم این بود که تو درگیری تاندون پام پاره شد. درگیری؟ آره، به خاطر دعوا یه کردی؟ جایی که نباید می بودم اونجا بودم و از یه رفیق خوردیم دیگه. رفیقت زد؟ آره، الان با هم تاندون رفیقین؟ پام برید و خود دکتر به من گفت تو دیگه نمیتونی ورزش کنی. این خیلی برای من سخت بود. چجوری تونستی درستش کنی؟ من تو رژیم بودم، یه اتفاق برام افتاد. علی آقا، من نزدیک 2 ماه پام عاطل بود، تو گچ بود. تو این 2 ماه من با اسنپ با آژانس، اون موقع اسنپ و این چیزا نبود، می اومد در خونه منو میبرد تو باشگاه. به جز یه هفته اولی که زجر کشیدم که بعد یه هفته مثلا درد رو میتونستم تحمل کنم، با قرص مسکن من میرفتم باشگاه. رو صندلی اول باشگاه که میز پرس بود من مینشستم، تمام حرکات بالاتنه رو میزدم. دوباره آژانس میومد همونجا منو سوار میکرد میبرد خونه. رژیم مسابقه بودم من اون سال، علی گودرز مسابقه دادم، طلا گرفتم. تو رقابت اوورالی هم دوم شدم. نزدیک 2 ماه من اینجوری تمرین کردم. بعد 2 ماه که پام به قول معروف باز شد و فلان، دکتر به من گفته بود نمیتونی دیگه. ولی چون ذهنیتم این بود که من میتونم، من باید این کار رو انجام بدم، وایسادم پاش و تو 10-15 روز من فقط با جلو پا، پشت پا، ماشین، چون نمیتونستم حرکات دیگه بزنم، فیزیوتراپی و فلان، آماده شدم. تو اون موقع کلاسیک بودم. یه بدنی آوردم که هیچکی فکرشو نمیکرد. حتی من پاهامم تو مسابقه، حالا درسته چون کلاسیک بودم ولی خوب بود. و تو اوورالی هم به فیگور باختم، نه به بدن، چون فیگور گیریم ضعیف بود، به فیگور گیری باختم. تو اون شرایط سخت من موندم و بعدش دیگه تا 1-2 سال به خاطر همین آسیب پا من اسکات نمیتونستم بزنم. علی آقا، فقط با حرکات دیگه پاهامو رسوندم دیگه. حالا خدا رو شکر تا اینجا اومدیم دیگه. الان هم فکر کنم نقطه قوت بدنم یکی از نقطه قوت پاهام باشه. دمت گرم. امین تو بگو. ببین آقای فتی، من کل تقریبا 7 سالی که پشت سر هم مسابقه دادم، اگه بخوام نگاش کنم کل 7 سالشو برای خودم یه چالش در نظر میگیرم. یعنی واقعا مثل یه چالشه، چون الان دیگه اینجا همه قهرمانا هستن میدونن. به نظر من ورزش بدنسازی تو سطح حرفه‌ای و مسابقه دادن، خاطر اون شرایط رژیم و فشار تمرینات سنگین و حالا اگه متأهلم باشه که باز بیشتر، واقعا به جرئت میتونم بگم یکی از سخت‌ترین کارهای دنیاست، یا یکی از سخت‌ترین ورزش‌های که مثلا یک نفر میتونه داشته باشه. باورتون نمیشه. من فقط میخوام حالا کسایی که واقعا حالا سن پایین‌ترن برنامه رو میبینن یا حرفا رو میبینن، من سال 2018 میخواستم برم برای مسابقات گرجستان. این که میگه حالا شاید بعضیا پولدار باشن اینا، به خدا میخواستم برم گرجستان، واقعا پول نداشتم، یعنی هیچ نداشتم. یعنی اگه خانومم طلاهاشو برای من نمیفروخت، من واقعا اون مسابقه رو نمیتونستم برم. خانم تلاشو فروخت بری گرجستان؟ خانومم تلاشو واقعا، یعنی دیگه واقعا به جا رسیدم که اصلا حالا چندم شدی؟ من گرجستان نقره گرفتم سال 2018. چی بهت دادن؟ ارزششو داشت؟ یعنی سوالم ازت ببینید خب ببین من حالا سیستم طرز فکرم یا شخصیتم که حالا خودم دارم، واقعا یه چیزی رو که توی ذهنم باشه به هر طریقی شده باید به دستش بیارم. یعنی اگر به اون چیزی که میخوام نرسم حالم بده، یعنی حس خوبی از خودم ندارم، حالا با هر چقدر فشار و سختی که باشه. رو همین حساب واقعا حالا کار بهش ندارم، حالا من اون مقامی که رفتم آوردم شاید جایزه‌ای توش نبود و اینا، ولی وقتی تونستم به دستش بیارم یه احساس رضایتی از خودم کردم، باعث شد سال بعد بیشتر تلاش کنم. و این وقتی سختی‌ها رو می‌بینم که مثلا هر سال اومدم باز با دست خالی تلاش کردم، اومدم جلوتر. کلا حرفم اینه، واقعا هیچ کدوم از این بچه‌ها رو اکثرا مطمئنم همینجوریه، هیچ کدوم مایه‌دار نبودن یا وضع اوضاع مالی خوبی نداشتن. اما چون واقعا من خودم به شخصه کتابای روانشناسی اصلا تا حالا نخوندم، اینایی که انگیزه میدن اینا، ولی چیزی که خودم بهش رسیدم، واقعا اگر انسان یه چیزی رو از ته قلب واقعی بخواد و براش تلاش کنه، امکان نداره بهش نرسه. و به کسایی که واقعا این برنامه رو میبینن میگم که اگه واقعا چیزی رو بخوان، مطمئن باشن از ته قلب تلاش کنن، 100% بهش میرسن، هر چقدر اون قضیه سخت باشه. آقای دارال شما؟ بدترین بره ورزشیم این بود، از جانی برگشتم 1 سال کتفم آسیب دیده بود.
که پیش هر دکتری میرفتم میگفت دیگه درست نمیشه. تا آقای رضا سلطانی زحمت کشید فرستادم پیش دکتر نادری، تمام عکس و چیزا رو بردم، گفتن هیچ مشکلی ندارید. یعنی من شب رفتم پیش دکتر نادری، گفت هیچ مشکلی ندارید، فردا برید تمرین کنید. چیکار کردی درست شد؟ پیش اصلا هیچ مشکلی نداشتم. پیش دکتر نخی آسیب دیده بود. ببین اینا ورزشکارا خودشون همه کشیدن. بعد اینکه از رژیم در میای دردای مفصلی داری. زمانی که باز برگشتم به ورزش سرشونه میزدم اذیتم میکرد. پیش دکتر فلا رفتم گفتن پارگی داره. پیش دکتر نخی رفتم گفت 150 میلیون بده کتفتو عمل کنم. چی بود آخر بگو لعنتی. آخرش این بود که هیچی نبود دیگه. آره والا خوب بشه. خدا سردار بنده شد. آقا جدا از معصومیت‌های ورزشی، خب من خیلی سال دارم مسابقه میدم. 55 60 65 70 75 80 85 هم اولیه کشور دارم، هم همه رو تو تیم ملی بودم. خب ما اوایل که میرفتیم تیم ملی مثل الان نبود که هر کسی بیاد بره تیم ملی، عضو تیم ملی بشه، بتونه بره مسابقات. اون موقع من می اومدم 55 تا خط می‌خوردم، 60 تا خط می‌خوردم. هی خطم که می‌خوردم ناراحت می‌شدم، عصبانی می‌شدم، میگفتم آقا من دیگه ورزشو می‌ذارم کنار. هی این حرفو می‌زدم دوباره، بعدش یه ما دیگه که میشد دوباره شروع می‌کردم. و اینکه واقعا می‌خواستم، بعد تلاش کردم که حالا عضویت تیم ملی در بیام، حالا قهرمان آسیا جهان. خدا رو شکر تلاشمون کردیم و اونجا که خواستیم رسیدیم. منظوری که میگم انسان وقتی یه هدفی برای خودش مشخص کنه و برای اون هدفش تلاش کنه، به نظر من میتونه به دستش بیاره. و مسعود که میدونم خیلی زندگی پر مخاطره تو مترو زیر من نظری پل بگم میترسم هندی بشه. نه بگو. واقعیت ها رو تو الان یه این مسعود رشته قدیریان علی آقا هستی که یه رسیدی. یه چیزی میشه من اینو بهتون بیاریم بگم. تو کار؟ نه ببین یه چیزی من یه میگم، موقعی این رشته از مال آدماییه که سختی زیاد به کشید. خدا من زمانی هیچ که کسی تو قهرمان خوشش ایران نمیاد. شدم یه سختیایی کشیدم، حالا نمیگم. 6 صبح بلند میشدم میومدم تهران. برداشت میگه نه 6 صبح وایسا مسعود من 6 صبح بلند میشدم میومدم تهران، 12 شب برمیگشتم. اومدم جنگ ستا دیگه نمیگم بماندین. اومدم تو بدترین شرایط زندگیم، اومدم جنگ ستارگان شدم قهرمان ایران. بالای 4 بار 5 بار من غذام تو مترو جا مونده بود که می اومدم حال خراب، خوابم مثلا میگرفت، پیاده می شدم، اوه غذام نبود، جا مونده بود. علی آقا تو من اون شرایط اومدم شدم تو اون شرایط اومدم شدم قهرمان ایران. من یه فوتبالیست حرفه‌ای بودم. خب من سال 87 روزنامه عکسم زد بهترین بازیکن رد سنی امید استان لرستان. اون موقع خیلی واقعا تو فوتبالم مثل همین بدنسازی واقعا شوت خوب عالی بودم. شوت همه تو ذهن ماست عزیزم. من رو خط وسط زمین گل زدم ثانیه 1، ولی بازی رسمی نبود. اگه بازی رسمی بود الان تو کتاب گینس اسمم ثبت شده بود. من حالا اینو گفتی، یکی از دوستامونم بود، ما یه جا فوتبال بازی میکنیم، پاس دادن توپو پشت به دروازه اینجوری زد بغل توپ رفت گل. اصلا یه چیزی که خیلی عجیب غریب. خب بعد تو رشته فوتبال به خاطر اینکه 2 سال محرومم کردم اونجا هم داشتم کنار سابقه دادم. حالا بماند اون حرکتی که انجام دادم، داور زده حتما دماغ داور رو شکوندم. 2 سال واقعیت آقا این با داور مشکل داره کلا، با داور تو هر رشته. اینو واقعا من خیلی تو لطمه خوردم تو زندگیم، تو اوج فوتبالم، تو اوج آمادگی. من لیگ 2 کشور داشتم قرارداد می‌بستم، بعد گفتم باید رضایتنامه بیاری از استانت. من رفتم خرم‌آباد برای رضایتنامه. حالا 1 ماه 2 ماه با تیم تمرین کردم، نظر مربی رو جلب کردم که قرارداد ببنده، همه کارا رو کردن. تیم رفته تبریز، منو فرستادن، گفتن حتما برگشتیم تو رضایتنامه‌تو آوردی اینجا چون نیازت داریم. اومدم استان برای رضایتنامه، گفت باید 1,500,000 پول بدی.
مرسوم هیئت فوتبالم یه آره عددی 1,500,000 پول بدی. بعد نداشتیم خدایی. بعد واقعا سخت بود اون 1,500,000. اون موقع ماشین یه پرایس 4 میلیون بود. خیلی شرایطم سخت بود. همون روز تو حالی که داشتم به خاطر اون 1,500,000 که آقا این پول از کجا بگیرم، من پول به قول معروف 1 ماه 2 ماه اونجا هر روز هزینه کرده بودم، شرایط سخت و فلان. حالا 1,500,000 از کجا بیارم؟ واقعا چون من پدر پولداری نداشتیم و 8 تا بچه بزرگ کرده بیاد مثلا 1,500,000 برام هزینه کنه، خب سخت بود. اون روز من توی بازی با تیمی که قبلا حضور داشتم، منو فرستاده بود تو این تیم، یه بازی داشت با تو لیگ شهرستان. من آقا نیمه دوم منو فرستاد، یادم 4-0 عقب بودیم. این بازی 4-2 شد و ثانیه آخر یه پنالتی من گرفتم و اینا 4-3 شد. داور 4 دقیقه وقت اضافه گرفته بود. به خاطر همون پنالتیه یه 3-4 دقیقه ما رو اعتراض کردن و فلان و اینا. بازی که شروع شد من توپو گرفتم، دویدم دنبال این دنبال اون، خیلی آماده بودم. بعد توپو که گرفتم داور تو سوتو زد تو شرایطی که من میتونستم تک به تک بشم و اون ثانیه آخر بازی رو درارم. خیلی برام سخت بود. بازی رو تمام کرد، 5 اصرار زدم رسیدم به داور حلال کنه. حالا من کارم رو تایید نمی کنم، خیلی کار اشتباهی کردم، ولی خب دیگه دماغ داور رو شکوندم. حالا خلاصه من محروم شدم از فوتبال. آره آقا محروم شدم، اومدم تو این رشته. به خدا 6 صبح میرفتم باشگاه تا 8، 2 تا 4، 9 شب تا 11 شب. من 3 وعده تمرین میکردم. یه شبه من این نشدم. من یه ضعفایی بدن، من سینم به خاطر فوتبال اینقدر دویده بودم سینه‌ام تو بود. خب یه استعداد ژنتیکی رو پشت پا و پشت بازو داشتم با ساق پا. اینا از بقیه بدنم متمایزتر بود، یعنی بهتر بود. بقیه عضلاتم رو زج کشیدم. من جلو پا نداشتم، سینه نداشتم، سرشونه نداشتم، زج کشیدم. الان رسیدم به اینجا. از کلاسیک شروع کردم، اومدم فیزیک کلاسیک، اومدم 90 بیلینگ، 95 100، اومدم مثبت. یه شبه اینجا نرسید. من اینو میخوام بگم کسی تو این رشته موفق میشه تحمل سختی ها رو داشته باشه، پشت کار داشته باشه. اینایی که اینجا هن همه زج کشیدن. اگه هادی چوپان الان هادی چوپانه 30 سال 20 سال داره زحمت میکشه، زج کشیده. اگه فرشاد گنجی، این هیچ کدوم از این بچه‌ها راحت به اینجا نرسیده، همه سختی کشیدن. دمت گرم. و مسعود عزیز، من دیگه یادم رفت باید چیکار کنم، مشکلاتی زیاد بود. میدونی چی گفتم؟ نه بذار چی گفتم؟ گفتی اگر بگم میشه فیلم هندی، بعد یه چیزی گفتی بعد رضا گفت. نه دیگه گفتم فیلم هندی میشه. رضا رفت تو فیلم ژنرال یه چیزی بگم، کلید اسرار قسمت 42 تعریف زد تو ذوقم. نه فکر کردم گفتی. بگو داداش. یه جایی به یه نقطه‌ای میرسی خب که دیگه واسه هیچی مهم نیست، فقط میخوای ثابت کنی به همه اونایی که یه جورایی مثلا دلتو شکستن، حالا هر کدوم به نحوی. خیلی سخته مثلا یهو همه چیز رو بذاری. من خودم دارم میگم 8 سال 9 سال الان فکر کنم 10 سال شد من تهرانم. چه شبایی رو من از صبح تا شب توی باشگاه کار کردم، تمرین کردم. همه این سختی ها کنار هم. من یه چیزی رو بهتون بگم، اینو من تعریف نکردم. من تو سن 24-5 سالگی من ابزار فروشی داشتم. یعنی از 20 سالگی تا 24 سالگی یه مغازه‌ای رو سر پا کرده بودم. حالا مردم شهرم میدونن. نزدیک 3-4 تا خونه داشتم، نزدیک 2-3 تا ماشین داشتم. این نیست که امروز به این چیزها بخوام رسیده باشم و ذوقیشو داشته باشم. ذوقیشو دارم، چون چیزی که به دست بیاری تا چیزی که بهت بدن خیلی فرق میکنه و لذتیشو میبری. حتی اگه یه تیشرت باشه، حتی اگه یه جوراب باشه، وقتی خودت زحمتیشو کشیده باشی لذت داره واسه این چیزا.
تو سن 25 سالگی یه طوری شد اونی که ماشین شاسی داشت، اونی که خونه و این همه دک و پوز، باعث شد بره توی زیرزمین بخوابه و بیخیال آدمایی بشه که باعث شدن این آدم بره تو باشگاه و 7 سال 8 سال با اون سختی ها که وقتی اسنپ میگرفتم، تازه برنامه اسنپ رو بس کرده بودم، به جون مادرم عقب میشستم این اسنپ بس شده بود، از بس مترو صنعت پیاده باشگاه تیمیا جنوب برنامه اسنپ نشده بود، عقب میشستم ذوق میکردم برو دیگه نمیرفتم ترمینال جنوب، خلیج فارس در بس میگرفتم تا کاشا. و این سختی ها هر روز هی تکرار میشد، رزروشن بودن، همه اینها. فقط میخواستم نشون بدم امروزو به یه عده‌ای که دیگه نمیتونم شاید اون آدم سابق باشم، خودشونم میدونن کیا رو دارم میگم، منظورم تهران و اینا نیست. آدم همیشه ته تهش میشه شهرش، ته تهش میشه دوستاش، خانوادهش، اونا مهمن دیگه، ته تهش آدمای نزدیکن. اونا میخواستم بهشون نشون بدم لحظه‌ای که واسه من شیرین بود، بعد دیگه همه سختی مثلا دیگه بهتر شده بود، قهرمانا رو که چیز کردم اردم آرام بیت گل، تجربه ورزش و همه رسانه ها اومدن، بابام که بغلم که میگه دیدی بهت گفتم درست میشه. اون لحظه‌ای که من تو بغلم وقتی میخواستم بیام تهران، میگه میدونم بری درست میشه. 8 سال یه بار زنگ به من نزد، ولی وقتی میرفتم میگفت حتما میشه، ایمان داشته باش به کاری که داری میکنی. این واسه من کافی بود. خیلی فرق کنه تو بری تو سالن مسابقه، بابا تو ببینی دنبالت باشه تو اردوه، حالا مسابقه‌ای که داری دنبالت بکنه، همش زنگ بزنه به چیکار داری میکنی، کم و کسری نداری. ما خانواده بودیم که زنگ میزدیم قبل استیج، چیزی کم و کسری نداریم، دارم میرم روی استیج. این مدلی بودیم، این مدلی شدیم، یعنی همیشه باید تکیهگاه باشیم. من خب چون برادر بزرگم ندارم دیگه، یکی خیلی بده مثلا نتونی یکی پشتت باشه بگی الان زنگ میزنم بهش، الان بهش میگم اینجوری شد، الان این خیلی سخته، نتونی یه تکیهگاه داشته باشی و هی تحمل کنی، هی بخندی، بگی درست میشه دیگه، باید ادامه بدم و نشون بدم به خانواده‌ام و خدا رو شکر میکنم الان تو این جایگاهم و خیلی قدرشو میدونم و سعی میکنم که هیچ وقت اشتباه نکنم. حتی شاید مثلا شما بگید من دیدم دیگه استیج نیست، من امتیازمو داور نمیخوام، من امتیازمو از مردم گرفتم. مردم هیچ وقت یادش نمیاد سال 85 کی اول شد، یادتونه؟ اصلا رأی داور. ولی سال 85 یکی یه ادبی رو وسط بذاره همه یادشونه، تختی رو مگه یادشون میره؟ همه نمیگم ما کوچکتر از این حرفاییم، ولی تنها چیزی که میتونه بمونه، تنها امتیازی که میتونه بمونه ادبه. حالا من بیام در مورد مهران رئیسی صحبت کنم، هوادارای اون از دست من ناراحت بشن، واسه چی؟ بیام در مورد کمیته فنی صحبت کنم، از دست من ناراحت بشه، حتی خانواده‌اش اون داره میبینه دیگه، داره میبینه، بس بهتره هیچی نگم، ناراحت نشن. چرا باید آدم‌ها از دست ما ناراحت بشن؟ دارم کارمو میکنم، ورزشم میکنم، همیشه هم خوشگل چینده، از این به بعدم خوشگل میچینه دیگه. ولی همیشه یه چیزی رو باید در نظر بگیری، امیدت به خدا باشه، تکرار کنی، استمرار. این ورزش هر کی میاد توش باید تکرار کنه. یکی من دیدم یه جایی برنامه مستر فیت گذاشته بود از یه آقایی که تو کار زیبایی و اینهام هست، حالا من میگم نمیخوام اسم بیارم چون بی خود بی جهت یکی رو گنده کردن خوب نیست. ببین شما از فوتبال صحبت کن، مثلا رضا میگه من فوتبالیست بودم دیگه، درسته؟ آیا رضا فوتبالیست بوده الان بیاد بگه استقلال فلانه 90 رضا رو میذاره انتقاد کرده از استقلال؟ نه، چون اصلا رضا رو اصلا در مورد فوتبال نمیذارن دخالت بکنه. ولی پیجای ما یاری رفته تو سالن مسابقه داره ازش نظر میپرسه، نظر در مورد فلان قهرمان چیه، نظر در مورد استیج چیه، آیا ارزش داره بدنسازی؟ میگه نه، چیزی که هیچی نیست و زندگیتون رو دارین از دست میدی ارزش نداره. اصلا تو کجایی؟ تو بیا قهرمان جهان سوال کن، تو بیا از پیشکسوت‌های جهان مثل محرم پناهی، مثل اینها بیا سوال کن.
اونها اگه نظر دادن صاحب سبکن. وقتی انتقاد میخوای بکنی از فلان ورزشکار، وقتی یارو قهرمان جهان باشه، فرشاد گنجی مثلا میاد میگه آقای ایکس اگه بدنش اینجا خوب بود، این سابقه 5 سال قهرمانی جهان داره، 18 سال ورزش داره چالش میکشه صحبت میکنه. خیلی فرق میکنه تا یکی هیچ تجربی رو نداشته باشه ما بخوایم گلدش کنیم. این ضعف ما رو میرسونه. به هر طریقی ویو نگیریم. ورزش و چارچوب براش داشته باشیم، چارچوب قائل بشه. این آقا مثلا بدن مگه میشه شما یه زمین خالی رو هم یه درخت بخوای بکاری بعد پاش بشینی آبش بدی رشد بکنه میوه بده؟ یه بیابون هم اول وقتی که شما بخوای یه باقی رو درست بکنی اول خالیه، خاکه، میکاری پاش میشینی صبر میکنی حوصله میکنی، هر روز تکرار میکنی، هر روز داری مواظبت میکنی تا میشه این عضله و به نتیجه میرسه، آخر میوه میده. این واسه بدنسازیه. شما اگه حوصله نداشته باشی، صبر نداشته باشی، نمیتونی پیشرفت کنی. ما شاید یه سری چیزا رو به خنده بگیریم، ولی خدا شاهده من شخص مسعود قدیریان نه کینگی، نه دلخوری، نه الان دوم شدم، نه اصلا اجازه به خودم نمیدم فردی شخصی بخوام در موردش صحبت کنم. در حدی نیستم حتی واسه یه فرد عادی، اصلا من در حدی نیستم در مورد این انسان ها کلا بخوام نظر بدم که بگم آقا فلانی اینجوریه، آقا فلانی. به من ربطی نداره. صحبت ورزش جداست تا یکی رو بخوای انتقاد بکنی، یکی رو بخوای تخریب بکنی. اینا رو ما باید در نظر بگیریم وقتی داریم صحبت میکنیم. خیلی حواسمون باشه به هوادارای اون فرد، به خانواده اون فرد. شخص امید جبلی اومد یه صحبتی کرد تو مسابقه کرمانشاه و بهش گفت که حق نفر اول نمیدونم دوم اینجوریه. حالا اومد صحبت کرد، این باعث شد من 3 ساعت بود مادر من نشسته بود گریه میکرد. البته اینجوری نگفت، گفت نه ببین منظور رو وقتی که مادر من بد گرفته بود، ببین میدونی حالا من بیام بگم آقای نفر اول اینجوری شد، بیا یکی دلش بشکنه. به قرآن من راضی نیستم. ببین من با ورزش بدنسازی بچه‌ها، من با ورزش بدنسازی همه چیز به دست آوردم. اگه به وزن باشه بیشتر از همه وزن گرفتم. تو 4 سال نزدیک 20 کیلو وزن گرفتم. اگه به بیزینس باشه از همه قدرتمندتر بودم. تو بیزینس بودم، هستم، الانم دارم یه هفته 10 روز دیگه بهترین رستوران غرب رو دارم افتتاح میکنم. خب نه نمیخوام من، ببین هر چی شما نباید با یه چیزی رو به دست بیاری 10 تا چیز رو از دست بدی. یارو ورزش میکرد قدیم، خب خانواده رو از دست میداد، اعتبار رو از دست میداد، یه مش قرضم میذاش کنارش. شما هم باید ورزش کنی، هم به خانوادت برسی، هم به عزیزات برسی، هم درآمد رو داشته باشی. یه آدم باهوش باید باشی، قدرت بیان، صحبت کردن. همینطور بدنساز روحی بزرگی داره، هم میتونه قدرت تمرینی که داره تو اون فشار رو هیچکی نمیتونه تحمل کنه. اون فشار تمرین کار هر کسی نیست. تو هیچ رشته این فشار ما نمیتونه تحمل کنیم، ولی یه بدنساز میتونه. پس باید در نظر داشته باشیم بتونه که قدرت بیان هم داشته باشه. سوشال مدیا الان تمام دنیا رو گرفته، ولی متاسفانه بدنسازای ما نزدیک 80%شون ضعف دارن در این موارد. فقط عادت کردیم به تخریب کردن، مسخره کردن، خندیدن. این عکس اینو واسه این میفرسته، این فیلم اونو واسه اون میفرسته و این میشه که من فاصله بگیرم و یه دی رو آنفالو بکنم. دمت گرم. من تو لحظات آخری برنامه‌مونه یه جورایی هولوش 2 ساعت مهمونتون بودیم. یه تشکر کنم اینجا اول از حامی برنامه‌مون شرکت میلانو که حالا جعبه سیاه و کلا زحمت گردن میلانوه. افتخار ما و همکارامون اینه که سعی میکنیم جوری برنامه سازی کنیم تو ورزش بدنسازی که شاید اصلا تو سایر رشته ها همچین کوالیتی و همچین کیفیتی برنامه سازی اتفاق نیفته و صورت نگیره و همه تلاشمون اینه که واقعا بچه ها از روز اول خوشگل دیده بشن. کم ما رو به زیاد خودتون ببخشید. یه تشکر کنم از شرکت الیول که ورزشکاراشون امروز فرستادن برنامه ما و دمشون گرم. هوای ملی پوشا رو دارن و حمایت میکنن ورزشکارا. بچه بدنساز واقعا بیشترین حمایت رو نیاز دارن چون یه رشته انفرادیه و همشون از جیبشون دارن خرج میکنن. یعنی بالاترین کمکی که به اینا
فدراسیون و تیم ملی میکنه اینه که فقط هزینه سفرشون رو میده و میبره مسابقه جهانی و میاره، ولی خب یه رشته انفرادیه که خیلی جاها از خیلی خرجا، از خیلی کیفا، از خیلی از فوق برنامه ها میزنن برای اینکه بیان بدنسازی و بیان برای کشورمون افتخار کسب کنن. خیلی جاها اصلا بدنسازی رو به نام ورزش نمیشناسن که کارهایی که فدراسیون کرد به نظر خود من اینه که این ورزش رو جا انداخت که واقعا ورزشه و تشکر کنم اینجا از آقای پزشکیان که هنوز بر مسند کار نشستن قهرمانی تیم ملی بدنسازی پرورشنده‌مون تو آسیا تبریک گفتن. بچه‌ها از امیر روشنایی شروع میکنیم، صحبت‌های پایانیتون رو خیلی خلاصه بفرمایید. نه صحبت خاصی نیست. در آخرم تشکر میکنم از شما جناب فتحی و پیج خوبتون که واقعا به شخصه میبینم که چقدر تلاش میکنید برای قهرمانا، برای دیده شدنشون. اینکه تشکر میکنم در آخر از اسپانسر خوبمون شرکت الیول که انشالله به امید خدا به همراه قهرمانا بتونیم از این به بعد به همراهی این شرکت بتونیم نتایج خیلی خوبی به دست بیاریم و اینکه همین در خدمت شما هستم. ممنونیم آقای دارابی عزیز. تشکر میکنم از شما آقا فتحی، آقا کامران، اسپانسرمون آقا مجید داوودی که همه طوره ما رو داره ساپورت میکنه. همین، یه حرف دیگه ای نیست. آقای گنجی تشکرم از شما آقای فتحی، برنامه خوبتون و اسپانسر خوبتون آقای مهندس صدرا هاشمی و همچنین شرکت الیول آقای داوودی عزیز. و یه نکته میخوام بگم در آخر که اصلا به ما ربطی نداره، به ما ارتباطی نداره که چه شخصی بدنش خوبه یا بدنش بده. اگر اینجا ما حرفی از شخصی زدیم، شما سوال پرسیدید ما جواب دادیم. یعنی اونجور هم نیست که مثلا بگم آقا فرشاد گنجی چون این حرفو زده حرفش درسته یا غلطه. منظوری که میگم همه اینا رفیقای ما، دوستای ما هم به دل نگیرم. ما اگه چیزی گفتیم نظر شخصیمون بودش و هیچ قصد و غرضی تو حرفامون نیستش. و اینکه من تا الان تو این ورزش خیلی بی‌حاشیه بودم و دوست دارم بی‌حاشیه هم بمونم، چون هدفم خیلی بالاتر از این حرفاست. فقط به هدفم فکر میکنم و اینی که من بگم که دوستان از دست ما ناراحت نشن. ما فقط نظر شخصیمون رو دادیم و اینکه مجددا از شما و عوامل اجراییتون تشکر میکنم. دستتون درد نکنه که ما رو دعوت کردید. قابل دونستی. آقای قدیریان من سوال پرسیدم فرشاد نظر داد، من نظر ندادم و اینو یادتون باشه. راجبه در مورد مهدی جابری آقا من یه انتقاد دارم. به نظر من مهدی مسابقه بدی نرفت، ولی یه نظر دارم اگه میخواد خودشو مگ بزنه این مسابقات دبی پرو هستن. نه بذار من حرفمو بزنم آقا علی. این مسابقات دبی پرو هستن. الان بهروز تابانی داره میره، جعفر غفار نژاد داره میره، یه مکی هم اینجا بزنن. ببین من نظر خودم بگم من میگم آقا آدم بین من میگم مهدی جابری بدن خوبیه، مربیش هم مربی خوبیه، ولی به عقب نگاه کردم، به عقب چیو بخواد درست کنه؟ به نظر محک من الان بزنم حمایت خودشون. کنیم همه این 5 نفرمون. منم تازه شنیدم وحید بازپای عزیزم چرا ما حمایت نکنیم؟ چرا فکر کنیم ما حمایت میکنیم؟ صحبتم چیز دیگه نه. است. میگم آقا الان ما 5 نفر داریم. نه شما سوال پرسیدی نه، آیا نه. بدن اردبیل من بهتر بود نپرسیدم، فرشاد یا بدن اون چی من اینو که ایشون بگم. گفتن اردبیل؟ من یه چیزی یه بگم. نظر داد. من صحبت خودم اینه، میگم آقا ما 5 تا ورزشکار داریم الان رفتن المپیا. هادی چوپان که اصلا داستانش شده، 4 تای دیگه دفعه اوله، حالا اگه پاشون برسه، حالا جعفر و بهروز که سابق برین هم جواز گرفته بودن، حالا وحید باطپه دفعه دومش میشه میخواد بره. ولی خب من میگم آقا حمایت کنیم. ما حمایت اگه نکنیم بذارید ایرانی این نیستیم. ما اگه استرالیا تعصب این نکشیم علی آقا، ما اگه تعصب نکشیم الان ایرانی صحبت نیستیم. میره رو مخ دیگه که نه. من بگم آقا تو ای خوبی باش برو. نه بس نه، خوبی نه، نیست. نه. این مسابقه ببین. دبی نه نه، مثلا ببین نیما، ما مثلا میگیم خدا این نیما. ما میگیم این مسابقه جعفر نه ببین جعفر الان
چون جواز گرفته جعفر داره علی جان جعفر جواز گرفته، بهروز هم جواز گرفته، باز دارن این مسابقه رو شرکت میکنن. این مسابقه اتفاقا مهدی جابری الان آماده است، 1 هفته از مسابقهش رفته. من میگم اصلا ضرورتی نداره وایسه و بره مثل المپیک، نه بره خودشون محک بزنه، مقام بیاره خودشون محک بزنه، همینجور که توی چین در حد چیه، انشاءالله که همینجور توی چین پرچم ایران آورد بالا توی مستر المپیا مثلا بشه نفر اول. ما که نظر دادیم، مثلا نیما خانزاده میگه بهترین مثبت ایران مهدی جابریه. من خودم بهش گفتم نگو، چون ببین ما بدنهای زیادی داریم، بدنهای خوبی داریم، من کارش ندارم. خب من خودمو نمیگم آماتورامون بهترین بدن نه میگه اون موقعی که گفت تو آماتورامون بهترین سنگ وزن بود دیگه. بابا نگفت که تو آماتورا، بگو بهترین بدن حال حاضره. گفت بهترین بدن حال حاضر تو من خودم کجا الان بهترین بدن اصلا اگه بحث بهترین بدن حال حاضر باشه نه آماتورا مهدی جابریه. این دقیقاً اون سوال. اگه بهترین بدن حال حاضر باشه الان 95 نه کار ندارم تو آماتورا مثلا اگه 95 کیلو بود آقای فرشاد گنجی با 85 کیلو میبردش. مثبت داره میگه آقا چیو به چی رفت، اصلا مثبت شرکت نکرده. اصلا این آقا مثبت شرکت کرده. چطور اینو نمیگی که مثلا چی رو به چی میچسبونی؟ تا حالا شرکت کرده مثبت؟ نه بابا مثبت. پس وقتی 85 من اومدم بهترین بدن نه شما مهران کیو برده تو مثبت آقا؟ کسی که مهرانی که برده، میخواد مهران اینم برده، مهران رئیسی. و خب الان پس نمیشه گفت که رضا الان مثلا بگیم رضا بهتره یا مهدی بهتره یا آقای رئیسی. نه ببین ما یه نظر بود. خب ما نظر داریم میگیم مثلا این 206 قرمزه از 206 سفید بهتره. این نظر منه، تو میگی نه قرمز بهتره، نظر تو هم محترمه. آره. خب اصلا این نظره، این اصلا نیست. و من اگه تعصب به عنوان ایرانی تعصبشو نکشم، خب من اصلا ایرانی نیستم. من به قرآن مجید اولین من الان رضا به ایران همشهریمه، داداشمه، بچه محلمه. نظرم رو مسابقات کشوری رو مسعود قدیریان بود. چرا؟ خب من مثال دارم میگم، سلیقه‌ایه، مثال دارم میگم، نظرم رو مسعود سلیقه‌ایه. ولی الان بدن رضا رو من دیدم، الان نظرش رضاست. الان واقعا خوبه رضا واقعا خوبه. ها اون موقع که مثلا گفته رضا ناراحت شه، الان که میگه رضا من ناراحت شدم، الان ناراحتی نداره. من رضا رو امروز دیدم واقعا خوبه. و رضا بیرو من نظرم اینه دیگه ناراحتی نداره این چیزو. نتیجه‌ای که گرفتن الان نتیجه خوبی بوده. هم جوازو تو ما منکر این نمیشیم. گرفتم جواز اصلا به افتخارش دست بزن. آفرین. قرآن ولی ما به افتخار مربی. آره اینم به افتخار مربی. آقا جان ولی میخوام بگم علی آقا من از نیما ناراحت شدم سر همین قضیه که در اومد گفت که مهدی جابری بهترین سنگ وزن ایرانه. این یه بی‌احترامیه به نظر من. چون ببین همون موقع مربی یه دقیقه چون آقای خانزاده من بهشم گفتم شما میشی مربی تیم ملی، خب و باید همه رو نگه داره. تا حالا دیدی علی آقا نعمتی مثلا بگه این بهتره اون بهتره؟ همه شاگردشن، همه قابل احترامن و هر کی اول میشه احترام میذاره به نفر بعدیش. خب من میگم آقا شما وقتی آقا مهدی یکی از بهتری، ببین یکی از تا حال حاضر، یا میگه نظر شخصیمه. خب دیدی که گفت سلیقه نظر منه، اینم نظر اینه. من حالا مسعود میاد نمیذاره حرفمو تکمیل کنم. آره بذارید حرفاتون رو یکی یکی بزنید وسط نه. من ببین من بارها شده ازم گفتم مثلا رقیبت کیه، همیشه گفتم خودمم. هر موقع هم اومدم ورژن قبلی خودم رو شکست دادم، همیشه بهتر بودم. حالا ترکیب نیما با مهدی جابری خیلی سر و صدا کرد، جوابم گرفتن، هم کارتو گرفت هم جوازو گرفت. خب به نظر بچه‌ها نظر شخصیشونو دادن، گفتن آقا مهدی اردبیل بهتر بوده، شاید نظر منم همین باشه، ولی الان نتیجه از اردبیل بهتره دیگه. اردبیل آماتوری اول شده، الان کارت حرفه‌ای گرفته، جوازم گرفته و ایشالله تو مستر هم ببینیمش. ما همه ایرانی هستیم، باید پشت همو داشته باشیم. حالا اون حرف به نظر من نیما نسبت به کاری که انجام داد، اون حرفی که زد یه ذره کارش رو زیر سوال برد، چون انتظار نمیرفت نیما همچین حرفی بزنه بگه
که مهدی جابری بهترین سنگ وزن ایرانه. بدنها متفاوته. ببین مهدی جابری خب داداش یه چیزی یه بگم، بدن خوب داره. علیرضا حسنوند هیچ موقع نمیاد بگه ایکس بهتر از رضا بهرامند، اونم نظر مربیشه، نظرشو داده. من الان یه حرف خوبی زد. من علیرضا کیان مربیمه، خب اسپیناس من گفتم حقم اولی بوده، گفت نه تو نهایتا یا دوم یا سوم، ولی کرج و سفت و سخت پشت من وایساد، گفت حقش اول بوده. همه من الان تمام پیشکسوتا، تمام قهرمانا، علی آقا من 10 تا از پیشکسوتا قدیمی ها من ازت میخوام این نظر رو ازشون بپرسی. اگه رو نظر من از 10 نفر یه نفرشون منفی نی، هر 10 نفر میگن آینده دار، هر 10 نفر هم میگن بدنش خوبه و جز خوبای ایران، نمیگن اول ولی میگن جز خوبای ایرانه. من چجوری میشه بعد داورا منو بدن منو قبول نکنن؟ دوباره میان به من میگن تو هم تو یکی از بهترین به قرآن مسعود بحث مجازی نه به یه آقاشی برن. آقا داورا یا مثلا بچه قهرمانا پیشکسوتا، بعضیاشون مثلا رضا رو که میبینن میگن نظرمون رو تو داره، منو میبینن داره میگن نظرمون تو، مهران رو میبینن مهران هم بپرسی، یعنی اینجوری هم داداش گوش بده، داداش پشت صحنه نیست. شما واقعا از خوبای ایرانی. دوربین وقتی آقای اویسی من خیلی قبولش دارم، واقعا یکی از هم بدنی من قبولش داشتم یه زمانی که مسابقه میداد، الانم تو کارش تو مربیگری تو سبکش واقعا صاحب سبکه و یکی از خوبای ایرانه. خب جلو دوربین با صراحت کامل داره حرف میزنه. داشت به داورا میگفت، به داورا میگفت ببین این نمیاد پشت صحنه به من بگه، اگه پشت صحنه بگه من خودم میگم خب این نمیخواد من ناراحت بشم، ولی وقتی جلو دوربین میگه جلوی کل ایران داره این حرفو میزنه، جلوی داورا داره این حرفو میزنه. پیشکسوتایی که من دارم میگم همه جلو دوربین حرف زدن، پشت سر حرف نزدن که بگم آره مسعودم ببینم میگن مسعود خوبه. دم شما گرم. آقا کارت حرفه‌ای گرفتن خیلی سخته، حرفه‌ای شدن خیلی سخته، جواز مستر هم گرفتن واقعا سخته، کار هر کسی هم نیست. ما به مهدی جابری افتخار میکنیم، واسش آرزوی موفقیت هم از خودش هم برای مربی عزیزش، ان که بتونه تو مستر المپیا موفق بشه. ما خودمونه یه 212 پوند کنارمون باشه که ما خودمون رو با اون بسنجیم دیگه. ما هیچ کدوم از مهدی نه ناراحتیم نه حسودیشو میکنیم. نه مثال دارم میزنم، من خودم سال بعد نمیذارم هیچ کی نفس بکشه 212 پوند، ولی خب شک نداری کلی دارم میگم. ولی خب اینکه الان در حال حاضر مهدی جابری، جعفر غفارنژاد، حامد عینی، مهدی مصطفی‌لو، حسینی که الان اینا همه 200 الان اینا هستن، اما حسادتی به اینا نداریم. ما باید حمایت بشه. من اصلا حسادتی به اینا ندارم، حسادتی ندارم و تلاشمو میکنم که از اینا بهتر بشم و ان شاءالله حالا من عمری اگه باشه. علی آقا اینو بگم، خدایی از لحاظ زیبایی بخوام حرف بزنیم تو دسته 212 ما از فرشاد گنجی چه تو حرفه‌ایاش چه آماتوراش نداریم، زیباتر نداریم. تفکیک عضله زیبا ببین بالانسه مهمه. الان ما از مهدی جابری کارت گرفته جواز گرفته، آیا بالانس فرشاد گنجی رو داره؟ یعنی کارشناسی بشه روی این قضیه. ما خیلی ببین علی آقا خیلی از عضلات و حالا با یه سیاست‌های مربی در میاره، با یه حرکاتی، حالا من نمیخوام واضح بگم چون بر میخوره به ورزشکار و شاید الان بگن رو حسادت، نه، ولی فرشاد گنجی چجوری این زیبایی رو درست کرده، اون بالانسر رو چجوری با زجر و بدبختی نیومده دستای پشت پرده و کارهای به قول معروف خطرناک رو انجام بده، با یه تمرین و با یه تغذیه. حالا ما همه دارو استفاده میکنیم ولی دارو نمیاد یه عضله تو رو درشت کنه. دمت گرم. بچه ها اگه صحبتی نداریم با اجازتون دیگه یواش یواش ما برنامه رو تموم کنیم. هول و هوش فکر کنم 2 ساعت و 20 دقیقه برنامه‌مون شد. دستتون درد نکنه. ممنونیم واقعا از همه دوستامون و حامیای برنامه‌مون که
دمشون گرم، همه چی رو فراهم میکنم برای اینکه تریبون رو در اختیار ورزشکار بزنیم. بفرمایید. من اینجا اول از خانوادم یه تشکر کنم. مربیم که جای خود، علیرضا واقعا من این چند سال همه جوره پشت من بوده. یه تشکر اون که جدا باید ازش داشته باشیم، ولی کسی که منو یعنی تا اینجا آورده خانومم بوده، چون واقعا همه جوره پشت من بوده، کم نذاشته با 2 تا بچه رژیمای سنگین. اونم کسی مثل من که حالا بیشتر سنگین وزنا با 6 وعده هم کنار میان، ولی من بعضی موقع با 9 وعده 10 وعده غذا بازم کم میارم. الان باز شرایط فرق کرده، به قول معروف علم پیشرفت کرده، یه کارایی رو به قول معروف تغذیه رو ضعیفتر کردیم، حالا جایگزین کردیم. ولی بس همینه، تو تایم مسابقه 3 جور غذا درست کردن کار هر کسی نی، فقط غذا هم نی. و یه تشکرم از داداشم اینجا باید داشته باشم، چون حامی اصلی من قبل اینکه متعلم بشم تو این رشته اون بوده. برادرت بود. دمت گرم، زنده باشم. اینجا چون اسمش هم بیارم آقا عادی، چون 3 تا داشت دیگه دارم، 3 تا داداش دارم کلا، اونا هم همه جوره هوا منو دارم. ولی کسی که تو این رشته، چون خودش تو این رشته بوده، حالا مسابقه ای نبوده ولی چند سال، نزدیک 23-4 ساله تو این رشته است، همه جوره پشت من بوده. یه تشکرم ازشون. دمت گرم، ممنونیم. بچه‌ها خواهشم اینه که کانال ما رو تو یوتیوب سابسکرایب کنین و برام کامنت بذارین برنامه تو این فیلد و تو این فضا دوست دارین که با 3 تا 4 تا 5 تا مهمون بریم جلو، یا نه همون گفتگوهای تاکشوهای 2 به 2 یا 1 به 1. اگه اونو سلیقتونه بگین، ما برنامه‌ریزیمون رو اون بذاریم، اگر نه تو همین برنامه تو همین فیلد مهمونای 3 نفره 4 نفره 5 نفره بریم جلو. بازم تشکر میکنم حامی برنامه‌مون، ممنونم. کانال ما رو سابسکرایب میکنین و به دوستاتون معرفی میکنین. امیدوارم هر جا هستین 4 ستون بدنتون سالم باشه. یا علی مدد مخلص.